سلام به همگی. این ویدیو 2 تا سلام داره. یه سلام رو الان کردم، یه سلام هم توی بخش اصلی ویدیو میبینید. چرا؟ به خاطر اینکه از الان به بعد قراره تمام ویدیوهای اصلی خودم رو که تا چند وقت پیش بابت شهریه پرداخت میکردین رو به صورت رایگان توی همین چنل بورستراپی براتون آپلود بکنم و اون ویدیو از قبل ضبط شده. فقط چند تا نکته هستش که باید بهتون بگم. یک، شما دارین ویدیوهای اصلی رو میبینید، یعنی یه مینی دوره یا یه دوره که یه چیزایی بهتون بگم و بعد بگم حالا دوره اصلی رو میخوای ببینی بیا پول بده شرکت بکن و اینا نیست. من کلا دیگه هیچ دوره پولی ندارم. همه دوره های من قرار رایگان همینجا بارگذاری بشه و هیچ جای دیگه هم نخواهد بود. این نکته اول. پس داری یه دوره کامل میبینی. نکته دوم، اگر هیچی از بازار فارکس هم نمیدونی اصلا نگران نباش، چون این دوره از صفر مطلق داره آموزش داده میشه. یعنی اگر هیچ چیزم نمیدونی از الان به بعد میتونی یاد بگیری. اصلا نگرانش نباش. نکته سوم، من همیشه اعتقاد داشتم اگر شما 100 تا دوره آموزشی ببینی ولی کسی نباشه که سوالات شما رو جواب بده، دیدن اون دوره ها دوزار هم نمیارزه. پس هر دوره ای و هر جلسه ای که دیدی، هر سوالی واسط پیش اومد توی کامنت ها بپرس. من در طول هفته سوالات رو جمع میکنم، یه ویدیو میگیرم و توی اون ویدیو به تمام سوالاتون جواب میدم. هر چند جلسه ای هم که گذشت یه لایو میذارم و توی اون لایو سوالاتون رو جواب میدم. پس سوال بدون جواب هم اینجا باقی نمیذاریم. چیز بعدی که باید بدونید در مورد این کورس آموزشی توی یوتیوب اینه که تمام چیزهایی که درس میدم مسلما در طول هفته هم خودم باشون برخورد میکنم. هر چیزی رو که دیدم و دیدم که این هفته مثلا راجع به کندلستیک ها اگر درس دادم، نمونه های کندلستیک رو که توی چارت توی لایو بازار دیدم ویدیوش رو میگیرم و دوباره اینجا بارگذاری میکنم. یعنی شما یک کورس آموزشی کامل میبینی، تمام سوالات جواب داده میشه و کلی هم نمونه خواهید دید. پس دیگه سوال و جای نامفهومی برات باقی نمیمونه. خب فقط خواهشی که ازتون دارم اینه که این ویدیوها رو تا جایی که میتونید با دوستانتون شیر بکنید، چون واسه این ویدیوها و ضبطش واقعا زحمت کشیده شده و چکیده 20 سال تجربه من و معامله کردن من تو بازارهای مختلفه. دوست دارم تعداد افراد بیشتری ببیننش و بتونن ازش استفاده بکنن. لایک هایتون نره، چون واقعا انرژی خوبی بهمون میده. سوالی اگر دارید حتما بپرسید و بذارید سوالاتون جواب داده بشه. سابسکرایب حتما بکنید چنل رو و اون زنگوله رو هم فشار بدید، چون هم احتمال داره که ویدیوهای کوتاه در طول روز بذارم که میتونه به دردتون بخوره، همین که خیلی وقتا لایو میذارم از شرایط بازار. پس اون زنگوله رو حتما فشار بدید که اگر یه کاری داشتم توی یوتیوب انجام میدادم شما حتما خبردار بشین و ببینیدش. دیگه همین پیج بورستراپی، چنل بورستراپی رو اگر سرچ بکنید ما میایم. به دوستاتون هم حتما معرفیش بکنید. تعداد سابسکرایبرامون به 2000 تا که برسه هر هفته همین برنامه رو داریم. یعنی حداقل 3 تا ویدیو آپلود میشه. یه دونش آموزشیه، یه دونش سوالات شما رو جواب میدم و یه دونش نمونه است. نمونه ای از همون درس هایی که تو اون هفته دادم. حالا شاید یه دونه باشه، 2 تا باشه، 3 تا باشه، نمیدونم. بستگی داره به تعدادی که باهاش برخورد داشته باشم توی بازار. حتما نمونه میگیرم و میفرستم. 2000 تا برسیم موتور دیگه روشن میشه و رفتیم. دمتونم گرم. بریم ویدیو اصلی رو ببینید که خیلی به دردتون میخوره. مخلصم. سلام به همگی. امیدوارم حال همتون خوب باشه. من سهند حسین زاده هستم، تحلیلگر و مدرس بازارهای مالی و شما دارین دوره مدیریت سرمایه من رو میبینید یا
دارین دوره فارکس رو میبینید، چون جلسه اول مشترک بین این دوتا. بعضی از دوستان هستن که فارکس رو میان از مدیریت سرمایه شروع میکنن که به نظر من بهتره. بعضی هم هستن میان اول سیستم های فارکس رو یاد میگیرن، بعد میخوام بیان سراغ مدیریت سرمایه. اما به هر حال اون اول کار باید اصلا بدونین فارکس چیه، مشخصاتش چیه و چجوری کار میکنه که بتونید توی این بازار معامله بکنید. توی این جلسه هم قرار راجع به همین حرف بزنیم. پس برو بریم. خب قبل از اینکه بریم سراغ این که بهتون بگم اصلا فارکس چیه، باید راجع به مدیریت سرمایه باهاتون صحبت بکنم. مدیریت سرمایه توی بازارهای مالی یک معنی خیلی ساده میده. اونم یعنی این که ما بسته به میزان دارایی که داریم، هر کسی یه پول مشخص خودش رو داره. احتمال داره واسه یکی $1000 باشه سرمایه، یکی باشه $10,000، یکی باشه $1,000,000. بسته به میزان داراییمون، بسته به نوع سیستم معاملاتیمون، بسته به میزان ریسک پذیریمون از نظر ذهنی، حجم معاملاتمون رو بتونیم جوری تنظیم بکنیم که احتمال از دست دادن پولمون رو تقریباً به 0 برسونیم. یعنی پولمون هیچ وقت کامل از بین نره. این کاریه که مدیریت سرمایه قراره واسه ما انجام بده. احتمالاً خیلی الان میپرسین که آقا این که شد فقط قراره جلو ضرر رو بگیری، پس پولش کو، سودش کو؟ مدیریت سرمایه کار واقعی که داره انجام میده اینه که فقط جلوی ضرر رو بگیره که شما توی بازار دووم بیارین و زنده بمونید. اما اگر مدیریت سرمایه‌تون درست باشه و درست اجراش بکنید، همین زنده بودن توی بازار باعث میشه شما در طول زمان سودهای خیلی خیلی زیادی به دست بیارید. یه چیزی رو باید بتونم این اول ترم بهتون بگم. بعد از اینکه این دوره رو شما دیدین و تموم شد، دیدگاه شما نسبت به فارکس و کریپتو و میزان ریسکی که احتمالاً به نظرتون الان این بازارها داره اصلا دگرگون میشه. خیلی ها معتقدن که بازار فارکس و کریپتو به شدت پر ریسکه و احتمال داره که خیلی از افراد پولشون رو کامل از دست بدن. من یک چیزی رو همین الان به شما ضمانت میدم. اگر کارهایی که توی مدیریت سرمایه بهتون میگم رو درست انجام بدید، احتمال از بین رفتن پول شما تقریباً 0. میگم تقریباً چون عدد دقیقش میشه 1/16 میلیونیوم. همین اول کار دارم بهتون میگم که بدونین ترمی که تو شرکت کردین چقدر مهمه. و به جرئت میتونم بهتون بگم کل زندگی مالی شما رو توی این بازارها این ترم دگرگون میکنه. این تنها ترمیه که من میتونم راجبش اینجوری گارانتی بدم. چرا؟ چون دو تا چارتای ریاضیاتیه. هیچ وقت کسی نمیتونه 2 رو ضرب در 2 بکنه و عدد انتهاییش رو 5 در بیاره. عددی که به شما میده همیشه ثابت و درسته و شما نمیتونید اصلا توی این ترم اشتباه بکنید. اشتباهی که خیلی از افراد انجام میدن چیه؟ اصلا ربطی به این نداره. ترس و طمعه. میترسند و از مدیریت سرمایه‌شون خارج میشن. بعض وقتا مدیریت سرمایه به شما میگه بذار ضرر کنی. خیلی از افراد میترسن و جلوی ضررشون رو میگیرن. 2 طمعه. این مدیریت سرمایه به شما بعضی وقتا میگه که مثلا اینقدر سود بگیر بیا بیرون، $10 سود بگیر بیا بیرون. طمع میکنن، میبینن بابا من با این چیزایی که بلدم میتونم یهو $100 سود بگیرم، چرا با $10 بیام بیرون؟ این دوتا هستش که آدم‌ها رو از بین میبره. وگرنه مدیریت سرمایه کاملا ریاضیه. ریاضی خیلی ساده هم هست. اصلا ریاضیات پیچیده و عجیب و غریبی نداره. اصلا نگران همچین چیزی نباشید.
اینو گفتم همین الان بهتون بگم که با یک خیال راحت و با انرژی خیلی زیاد بشینید و این ترم رو ببینید، چون قراره همه چیز براتون عوض بشه. بریم سراغ فارکس، ببینیم فارکس چیه. فارکس مخفف فارن اکسچنجه. برای اینکه فارکس رو درک بکنید یه مقدار تاریخچه پول رو باید بهتون بگم. خب خیلی گذشته های دور که مبادلات انسان ها بر پایه کالا به کالا بود. بعدها اومد پول اختراع شد. پول اون زمان در واقع یک جور ضمانتنامه بود، یعنی اینکه شما یک جور حواله بود در واقع زمانی که اختراع شده بود. یعنی شما میرفتی به یک افرادی که شناخته شده بودن یک مقدار طلا یا نقره میدادی، اون یک دستنویسی به شما میداد که این دستنویس رو شما میتونستی ببری یه جای دیگه بدیش یک جنسی بابتش بگیری. معمولا تجار از این دستنویس ها استفاده میکردند. خب و میتونستن به ازای اون دست نوشته از اون آدم بیان طلا دریافت بکنن. بعدها خود اون طلاها توی اندازه های کوچیک ضرب شد، سکه طلا، نقره، مس، مفرق، آهن و سکه های دیگه ای ساخته شد. این پول قدیمیه. جلوتر که اومدیم پول تقریبا همون جوری بود، یعنی در واقع یک حواله بود، با این فرق که قانونمند شده بود و میگفتن مثلا به ازای هر مقدار پول توی بانک های مرکزی که دست دولت ها بود باید یک مقدار طلا انباشت میشد. یعنی همیشه پول رو بر اساس طلا میسنجیدن. برای مثال میگفتن 1 پوند به شما 10 گرم طلا میده. یعنی شما اگر یک اسکناس 1 پوندی داشتی میتونستی مثلا 10 گرم طلا بگیری. اگر مثلا فرانک سوئیس داشتی میتونستی مثلا 15 گرم طلا بگیری. چرا؟ چون به ازای هر برگ اسکناسی که دولت انگلستان چاپ میکرد 10 گرم طلا گذاشته بود تو خزانش. در واقع باز هم پولها حواله بودن، حواله‌ای برای طلا. پس پولها همیشه بر پایه طلا سنجیده می شدن. جنگ جهانی دوم که تموم شد، توی دوران جنگ خیلی از کشورها به خاطر اینکه بتونن مخارج جنگ رو بپردازن مجبور شدن که اسکناس چاپ بکنن. اسکناس هایی که اصطلاحاً بدون پشتوانه بود. یعنی توی لیست بانک مرکزیشون نوشته شده بود که به ازای هر فرانک سوئیس، مثلا حالا فرانک سوئیس که تو جنگ نبود، هر مثلا پوند انگلستان 10 گرم طلاه. خب طلاهاشو که انگلستان نمیتونست در طول جنگ زیاد بکنه، اومد اسکناس چاپ کرد، به مقدار زیاد هم چاپ کرد که بتونه مخارج رو پرداخت بکنه. این قضیه باعث تورم تو کل اروپا و تو کل دنیا هم شد، به خاطر اینکه دیگه هر برگ اسکناس مثلا دیگه به جای اینکه 10 گرم طلا داشته باشه 5 گرم داشت، بعد شد 3 گرم، بعد شد 1 گرم. یعنی میزان اسکناس ها زیاد شد و چون تو دوران جنگ خیلی بی‌رویه این اتفاق افتاد، دیگه محاسباتش خیلی سخت شد. بعد از جنگ هم که یکی از فاتحهای بزرگ جنگ جهانی دوم امریکا بود، اومد قانون پول در برابر طلا رو یه جورایی برداشت و همه واحدهای پولی رو بر اساس دلار میسنجیدن. یعنی واحد پولی اصلی شد دلار، بقیه واحدهای پولی رو میگفتن چند دلار میارزه. یعنی مثلا میگفتن پوند انگلستان 0.8 دلار میارزه، یعنی ارزشش از دلار بیشتره. این هم گذشت تا زمانی که خود امریکا به بحران مالی خورد و خیلی از دنیا متوجه شدن که خود امریکا شرایط مالی درست حسابی نداره و خودش شاید داره پول بدون پشتوانه چاپ میکنه و ما هم بهش دسترسی نداریم. نظام بانکی کلاً تغییر کرد و اومدن گفتن همه واحدهای پولی رو باید نسبت به همدیگه بسنجیم. یعنی ببینیم پوند نسبت به فرانک سوئیس چقدر میارزه، نه به امریکا. همون پوند رو باید نسبت به دلار استرالیا هم بتونیم بسنجیم، باید نسبت به دلار نیوزیلند هم بتونیم بسنجیم، باید نسبت به ین ژاپن هم بتونیم بسنجیم.
یعنی هر واحد پولی رو نسبت به همه واحدهای پولی دیگه باید بتوانیم بسنجیم. اینجوری اگر که دلار توی واحد پولیش مشکلی برمیخورد دیگه همه پول کشورهای مختلف دیگه به مشکل بر نمیخوردن و در ضمن کشورهای مختلف به راحتی میتونستن با همدیگه معامله انجام بدن. چرا؟ چون تا قبلش هر معامله‌ای که میخواست انجام بشه، مثلا سوئیس میخواست با ژاپن معامله بکنه، باید پولش رو تبدیل میکرد به دلار میداد به ژاپن و ژاپن بهش یه محصولی میداد. خب گفت چرا من این کارو بکنم؟ من میتونم واحد پولی خودم رو به شما بدم و شما تبدیلش کنی به واحد پولی خودت و من اون کالایی که میخوام رو بدی. یا اصلا تبادلات بین بانکی، خیلی از بانک ها مثلا توی ژاپن هم احتمال داره یه بانک احتیاج به فرانک سوئیس داشته باشه، احتمال داره مثلا احتیاج به دلار استرالیا داشته باشه. چجوری باید بفهمه که چقدر باید بخره؟ بعد از این که این بازار، این واحدهای پولی اینجوری تغییر کرد، اومدن بانک ها یک بازاری ساختند که توی اون بازار بتونن پولها رو با هم دیگه مبادله بکنن. اسم بازار رو گذاشتن Foreign Exchange، یعنی بازار تبادلات پولهای خارجی، مخففه فارکس. در واقع فارکس در ابتدای کار یک بازاری بود که فقط و فقط قرار بود بانک ها با هم دیگه معامله انجام بدن، نه افراد. و اصلا در ابتدا بازاری برای به دست آوردن سود نبود، اصلا و ابدا. بازاری بود برای تبادلات بین خودش. بعدها یه ذره دوباره پیشرفت کرد دیگه، مثلا تلفن و فکس و اینا هم اومده بود و افراد ثروتمند و پولدار توی دنیا کسانی بودن که هم تبادلات مالی میتونستن انجام بدن، هم دسترسی به امکانات تبادلاتی مثل تلفن و فکس و اینجور چیزا داشتن. توی این بازار اجازه معامله کردن به این افراد هم داده شد، یعنی افراد ثروتمند هم تونستن بیان توی این بازار کار بکنن. بعدتر با گسترش پیدا کردن اینترنت به شیوه فعلی که تقریبا دیگه همه اینترنت رو در دسترس داشتند، اجازه این رو دادند که تمام افراد توی این بازار معامله بکنن و خرید و فروش انجام بدن. اما یه چیزی یادتون باشه، این بازار ابتدا ساخته شده بود برای اینکه بانک‌ها با هم دیگه مبادله بکنن، نه برای سود. یعنی قرار بود 100,000 مثلا فرانک سوئیس یه بانک سوئیسی بده، مثلا 2 میلیون ین ژاپن بگیره. توی اون لحظه‌ای که مبادله رو داشت انجام میداد، دقیقاً 100,000 فرانک سوئیس به اضافه 2 میلیون ین ژاپن دقیقاً به یک اندازه میارزید. فقط میخواست اینجا رو مبادله بکنه، اصلا قرار بر سود نبود. میخواست مبادله بکنه به خاطر اینکه اون لحظه ین ژاپن احتیاج داشت اون بانکه. چرا؟ چون میخواست یه کالای ژاپنی بخره. افراد معمولی برای چی میخوان بیان توی این بازار؟ به چه دردشون میخوره؟ بیان که چیکار کنن؟ فقط یه پولی رو با یه پول دیگه جابجا کنن؟ نه. افراد معمولی میان برای به دست آوردن سود و سود میتونن بگیرن. حالا چرا بانک‌های بزرگ اجازه دادن که افراد معمولی بیان توی این بازار؟ با اینکه دردسرش واسهشون زیاد میشه. خاصیتی که این افراد زیاد ایجاد میکنن توی بازار، ایجاد نقدینگیه. بذارید یه مثال واسهتون بزنم. فرض کنید که تمام بانک‌های بزرگ اطلاع دارن که قرار دلار امریکا بره بالا و گرون بشه. مسلماً میخوام بیان بخرن. دلار امریکا رو میخوام بخرن. بانک سوئیسیه میخواد فرانک سوئیس بده دلار امریکا رو بخره، ژاپنیه میخواد ین ژاپن بده دلار امریکا رو بخره. هر بانکی میخواد این اتفاقو بیفته. خب این گنده ها که همشون میدونن این اتفاق داره میفته، خب مسلما هیچ بانکی به اینا دلار امریکا نمیفروشه، چون بزرگا میدونن که قراره چه اتفاقی بیفته. پس از کی بخرن؟ از مردم عادی. مردم عادی خاصیتش توی اون ابتدای کار برای بانک‌ها این بود که گوشت جلوی توپ باشن. کسانی باشن که نقدینگی رو به راحتی توی بازار تامین کنن و بتونن بانک‌ها از اونا هر موقعی که میخوان یه چیزی رو بخرن یا بهشون بفروشن.
همین الان هم متاسفانه خیلی از افراد توی بازار فارکس همین اتفاق واسشون میفته. هنوز هم که هنوزه بیشتر از 80% افراد توی بازار فارکس گوشت جلوی توپن. یک پولهای سرگردانی هستند که شرکت‌های بزرگ و بانک‌های بزرگ از اینا پول به دست میارن. ولی حرفه‌ای‌ها اصلا اینجوری نیستن. حالا افراد عادی چجوری میتونن توی این بازار سود به دست بیارن؟ شما فرض کن میدونی که قراره دلار امریکا بره بالا، گرون بشه. پس اگر داشته باشیش قیمتش میره بالا. از طرف دیگه میدونی که قراره یورو قیمتش بیاد پایین. ارزش یورو قیمتش قراره بیاد پایین. به هر دلیلی. بحران اقتصادی میتونه توی امریکا یا اروپا باشه، میتونه جنگ باشه، میتونه خیلی اتفاقات دیگه بیفته. تو اینو میدونی. حالا باید چیکار بکنی؟ اگر یورویی داشته باشی باید بدی و به ازاش دلار به دست بیاری. یوروهات رو پرداخت بکنی، دلار بگیری. یورو که داره میاد پایین، دلار داره میره بالا، یک اختلافی بین این ایجاد میشه. این اختلافی که ایجاد میشه سود توه. یعنی کاهش قیمت یورو و افزایش قیمت دلار. تو اگر این معامله رو انجام داده باشی باعث سودت میشه. یورو رو بدی، دلار بگیری. اگر برعکسش اتفاق بیفته، یعنی اینکه میدونی قراره دلار امریکا بیاد پایین و یورو قراره بره بالا، باید دلارت رو پرداخت بکنی، بدیش و به ازاش یورو بگیری. دلار که میاد پایین یورو میره بالا، این اختلاف میشه سود تو. تو در آن واحد هر معامله توی فارکس داری انجام میدی معامله هم اندازه است. یعنی شما وقتی که یک دلار رو میدی و یورو رو میگیری، در لحظه این دوتا یک اندازه دارن. هیچ وقت هیچ کدومشون گرونتر یا ارزونتر از اون یکی نیست. توی لحظه رو دارم میگم. از بعد از معامله تو اینا اختلاف پیدا میکنن، چون هر کدوم از اینا داره جداگانه ارزشش بالا پایین میشه. شما تو یک لحظه اینا رو معامله میکنی. حالا اگر که دلار در حال پایین اومدن باشه و تو دلاراتو داده باشی و یورو گرفته باشی، این اختلاف میشه و این اختلاف میشه سود تو. در نتیجه به نوع معاملاتی که توی بازار فارکس انجام میشه میگن CFD، Contract for Difference، قراردادهای برای اختلاف. این کلمه تحت اللفظیشه، کلمه ترجمه کلمه به کلمشه در واقع. پس معاملات فارکس CFDه، Contract for Difference. پولی که شما به دست میاری از ما و تفاوت قیمت این دوتا ارزه. خب حالا میرسیم که این تبادلات چجوری انجام میشه. شما شاید اصلا تو اون لحظه دلار نداشته باشی، فقط یورو داری. بعد میخوای ین ژاپن رو با دلار استرالیا مثلا مقایسه کنی، معامله کنی. چجوری باید این کار انجام بدی؟ تو دلار داری فقط یا یورو داری فقط. میرسیم بهش. اینا رو بهتون گفتم که بدونیم بازار فارکس مجموعاً چیه. بازاریه که شما ارزهای کشورهای مختلف رو میتونید با همدیگه معامله بکنید و اگر اختلافی بین این دوتا ایجاد بشه شما سود به دست میارید. بریم سراغ این که ببینیم بازیگرای بزرگ این بازار کیان. بزرگاشون. اول از همه بهتون گفتم بزرگترین بازیگرهای بازار فارکس بانک‌های مرکزی کشورها. اصلا از اول فارکس واسه همین ساخته شده بود. راجعش با هم دیگه صحبت کردیم. بانک‌های مرکزی کشورها که اجازه دارن با هم دیگه معامله بکنن. بزرگترین بازیگرهای این بازار هم همینن. واسه همین اگر یک خبری از رئیس بانک مرکزی امریکا یا اروپا بیاد بیرون، به شدت روی اون ارزها تأثیر میذاره. چون بازیگر اصلی این بازار اون آدمه. در واقع تیم اون آدمه. خب دومیش بانک‌های بزرگ جهانی، بانک‌های مثلا مثل چه می‌دونم HSBC بانک، خب بانک‌های خیلی بزرگ
بعد میشن بانک‌های معمولی، بعد از اون میشن شرکت‌های چند ملیتی. چرا حالا شرکت‌های چند ملیتی هم؟ مثلا شرکت‌های چند ملیتی معمولا کارشون چیه؟ تجارت. برای این تجارتی که بخوان انجام بدن احتیاج به واحدهای پولی مختلف دارن. این واحدهای پولی مختلف رو تو بازار فارکس به دست میارن. دلار میدن، یورو میگیرن. یورو میدن، ین ژاپن میگیرن. ین ژاپن میدن، فرانک سوئیس میگیرن. چون برای مبادلات و تجارتشون احتیاج دارن به این واحدهای پولی مختلف. خب بعد از اون میشن کارگزاری ها یا بروکرز ها. اینجا باید راجع به بروکرهای توضیح بهتون بدم. بانک های بزرگ و بانک های مرکزی خب تکلیفشون معلومه. خودشون با خودشون معامله میکنن، هیچ مشکلی هم وجود نداره. بانک های کوچکتر و بانک های بزرگ، کلا بانک های زیر مجموعه بانک های مرکزی هم تبادلاتشون رو به راحتی از طرف بانک مرکزی کشورشون انجام میدن. فرض کن مثلا اون موقع که ما تحریم نبودیم، مثلا بانک ملی ما می‌خواست یک حواله‌ای بزنه واسه یه بانک توی ژاپن. چون بانک ملی ما تضمین شده از طرف بانک مرکزیمون بود، به راحتی میتونست این حواله رو بزنه و اون بانکی که توی ژاپن بود این حواله رو قبول میکرد. در واقع خیلی اتومات این اتفاق انجام میشد، چون بانک مرکزی ما بالا سر این افراد بود، این بانک ها بود. شرکت های چند ملیتی وصل میشن به بانک ها، دیگه به بانک مرکزی که نمیتونن وصل بشن که. مثلا قبلا میرفتم مثلا LC باز میکردن، یه شرکت بزرگی میرفت LC باز میکرد. بعد بگه شرکت های چند ملیتی چند تان؟ مگه اصلا چقدر شرکت پولدار اینجوری داریم تو کل دنیا؟ خب به راحتی هر کدومشون با یه بانکی کار میکنن و کارهای مالیشون و تبادلاتشون رو بانک ها انجام میدن واسهشون. خیلی راحت. حالا این وسط گفتم افراد عادی هم اجازه دارن تو این بازار شرکت بکنن. افرادی مثل من، مثل تو، مثل دوستت، مثل همسایت، آدمایی که تو کل دنیا هستن، آدمایی که شاید سرمایه‌شون باشه $1000، $2000، $50,000، $200,000. ببین این عددی که دارم میگم واسه ماها متاسفانه تو ایران خیلی عددهای بزرگیه. شما اگه مثلا به یک کسی که توی امریکا زندگی میکنه بگی مثلا میخوام با $1000 بازار فارکس رو شروع کنم، بهت میخنده. میگه با $1000 که سرمایه نیست که، این بازار احتیاج به سرمایه داره. $1000 میشه مثلا پول یه شام 4 نفره 3 نفره توی یه رستوران خوب، همچین نه خیلی خوب، تازه با پول یه شام که شما نمیتونی بری تجارت بکنی که، اونم توی بازاری که بیشترین میزان گردش مالی رو تو کل دنیا داره. اصلا میخنده بهت. واسه ما متاسفانه حالا الان که دارم باهاتون صحبت میکنم و این ویدیو رو دارم ضبط میکنم، دلار حدود 25000 تومانه و خب این عدد بزرگی برای ما به حساب میاد. حتی $1000 میشه 25 میلیون تومان. 25 میلیون تومانی که شاید حقوق 5-6 ماه یک کارگر باشه، یک کارمند باشه. یک کارمند درجه بالای کشور ما، درجه بالا دارم میگم، خب آقازاده ها رو کار ندارم، اونا رو کار ندارم، یه کارمندی که مثلا توی یه شرکتی داره کار میکنه و لول بالاست، 2 ماه حقوقشه، 3 ماه حقوقشه 25 میلیون تومان. پس واسه ما عدد کمی نیست. واسه یه امریکایی میشه 1/3 حقوق یه کارگر ساده. این همه آدم با هر میزان سرمایه‌ای قراره وصل بشن به یک بازار به شدت بزرگ. یعنی واقعا فکر کنیم بانک‌های بزرگ انقدر حال و حوصله دارن که با این همه آدم سر و کله بزنن، با این همه آدم مثلا معامله انجام بدن؟ می‌دونی چه سیستمی لازم دارن؟ می‌دونی چقدر دردسر واسهشون داره؟ پس هیچ وقت همچین کاری نمی‌کنن. یک واسطه احتیاج هست این وسط. واسطه‌ای که بهش میگیم کارگزاری یا بروکر. بروکرها کارشون چیه؟ وصل میشن به یک بانک توی کشور خودشون و از طریق اون بانک وصل میشن به بانک‌های مختلف تو کشورهای دیگه و معاملات شما رو وصل میکنن از طریق اون بانک به هسته معاملات اصلی فارکس. چون امکان وصل شدن مستقیم شما به اون هسته معاملات وجود
نداره. بروکر شما رو وصل میکنه. حالا به جای اینکه یهو 1 میلیون نفر وصل شن به اون هسته مرکزی، ماکسیموم 300 400 تا بروکر داریم تو دنیا، 500 تا بروکر داریم، این 500 نفر وصل میشن به اون هسته مرکزی. دیگه حساب اون هسته و اون بازار دیگه خیلی سنگین نمیشه از نظر تعداد. معاملاتی که واسه شما قرار انجام بشه رو بروکر انجام میده یا کارگزاری. خب و به ازاش چی میگیره؟ پول. این معامله‌ای که برای شما انجام میده کارگزاری از شما پول دریافت میکنه. خیلی واضحه. این اصلا اسمش هم روشه، کامیشن میگیره، کمیسیون میگیره توی بعضی از حسابا. توی بعضی از حسابا مثلا اسپرد میگیره که حالا میرسیم بهشون، راجع به اونا صحبت میکنیم. پس کارگزاری کارش اینه. بعد از کارگزاری میشن افراد معمولی. بذارید این هم راحت بهتون بگم، تا 10-12 میلیون دلار پول توی بازار فارکس، شاید حتی بیشتر، شاید تا مثلا 20 میلیون دلار پول توی بازار فارکس هم شما یک آدم کاملا معمولی هست. تازه بعد از 20 میلیون دلار باید برید سراغ کارگزاری های بزرگتر. باز هم نمیتونی مستقیم با یه بانک معامله کنی. به حساب مرکزی بانک وصل نمیشی. شاید مثلا از 100 میلیون دلار به بالا بتونی وصل شی مثلا به یه بانک. ولی کارگزاری ها هم گرید بندی دارن، لول بندی دارن. بعضی از کارگزاری ها هستن فقط و فقط با افرادی کار میکنن که مثلا 10-15 میلیون دلار به بالا دارن. اصلا با افراد دیگه کار نمیکنن. پس ما آدم های معمولی اگر قراره وصل بشیم به این کارگزاری ها، باید همیشه سعی کنیم به یک کارگزاری خوب وصل بشیم، به یک بروکر خوب وصل بشیم. واسه همین باید شرایط یک بروکر خوب رو بدونیم و بلد باشیم که یه وقت نریم با بروکرهای بد کار بکنیم، چون میتونه واسمون دردسر ایجاد بکنه. بروکر خوب هم الزاماً فقط این که خودش خوب یا بد باشه نیست. ما باید بتونیم بسته به نوع معامله‌ای که انجام میدیم بروکری رو انتخاب بکنیم که برای سبک معاملات ما خوبه. خب این هم خیلی مهمه. پس بریم الان معیارهای پیدا کردن یک بروکر یا یک کارگزاری خوب رو با هم دیگه بدونیم و یاد بگیریمش که از این به بعد بتونیم یک بروکر خوب رو خودمون راحت انتخاب بکنیم و به مشکلی بر نخوریم. اولین چیزی که باید توی بروکرها بهشون فکر بکنیم اینه که اون بروکر مارکت میکره یا مارکت ریله. بذارین رو بهتون توضیح بدم. مارکت میکر یا مارکت ریل فرقش اینه. مارکت ریل ها کاری که انجام میدن اینه: شما رو مستقیما وصل میکنن به هسته مرکزی معاملات. مستقیم. یعنی خود شما رو مثلا میخوای دلار رو بخری، میگرده توی هسته مرکزی معاملاتی، یکی رو پیدا میکنه که میخواد دلار رو بفروشه و میاد شما دوتا رو به هم دیگه وصل میکنه مستقیم. توی همه معاملات همین کار رو میکنه. هیچ دخل و تصرفی هم تو معاملاتی که شما انجام میدید نداره. هیچی. خب این قضیه هم خوبی داره هم بدی داره. مارکت ریل بودن هم خوبی داره هم بدی. خوبیش اینه که شما هر اتفاقی داره توی بازار میبینید واقعیه و سود و ضرر کردن شما هیچ منفعت یا ضرری برای کارگزاری نداره. اون همون اول بسم الله از شما یه کمیسیون میگیره بابت این معامله، جوش دادن این معامله و میره بیرون. تمام. شما میخوای سود کن، میخوای ضرر کن، واسش مهم نیست اصلا. حالا بعدیش چیه؟ نرخ معاملاتی در طول شبانه روز، اون پولی که باید پرداخت کنیم به عنوان هزینه معاملات که حالا میرسیم بهش، در طول شبانه روز متغیره، تغییر میکنه. بذارید یه مثال براتون بزنم. الان که دارم این ویدیو رو ضبط می‌کنم مثلا ساعت 2 ظهره. من همین الان اگه یه سر برم فردوسی
بخوام دلار بخرم، مثلا اگه قیمت فروش دلار باشه 25000 تومان، قیمت خریدش هست مثلا 24700 تومان. بخوام دلارمو بفروشم 24700 تومان به من پول میدن همین الان. بخوام دلار بخرم میگه 25000 تومان، الان بهت میفروشم. ولی اگر که یهو ساعت 2 نصف شب دلار بخوام، همین الان میخوام پرواز دارم برم، دلارم ندارم، 2 نصف شب دلار میخوام، بگردم با بدبختی یکی رو پیدا کنم بهم دلار بفروشه، 25000 تومان بهم میفروشه؟ نه، یهو مثلا میگه 27 تومان، 28 تومان، 26. میدونه لنگم دیگه. ساعت کاری بین بانکی هم نیست، نرخ هم مشخص نیست. علت اصلی گرون بودن اینه. میگه من از کجا بدونم این رو الان به شما دارم 25000 تومان میفروشم، فردا صبح مجبور نشم 26000 تومان بخرم. اون دلار فروشه میگه من اگه همین الان دارم به تو این قیمت رو میدم، همین الان خیرمو میگیرم، سودمو میگیرم و 300 تومانو همین الان با پولش میرم دلار میخرم. ولی من تا فردا صبح نمیتونم با این پول دلار بخرم، چون بازارها بسته است. احتمال داره یه قیمت به هر دلیلی گرون شه. پس اون میزان رو من کاور میکنم. پس نرخ پولی که شما باید در طول شبانه روز پرداخت بکنید متفاوته. و چون این نوع کارگزاری ها شما رو مستقیم وصل میکنن به بازار واقعی، این اختلاف قیمت رو شما باید پرداخت بکنید. به اون ربطی نداره. حالا توی بازار فارکس، بازاری هستش که توی هر معامله‌ای که انجام میشه، به ازای سودی که هر کسی میگیره، یک نفر اونور معامله باید ضرر کنه. قانونشه. ضرر کنه نه به معنای اینکه حتما ضرر میدهد، احتمال داره بتونه ضرر نکنه. معنیش میدونید چیه؟ مثلا معامله یورو به یو اس دی، میخواهم من دلار امریکا بدم، پرداخت کنم، به ازاش یورو بگیرم. یه نفر باید پیدا بشه که میخواد یورو بده دلار بگیره، برخلاف من باید باشه دیگه حتما. حالا اگر معامله بر اون جهتی که من دلم میخواد پیش بره، من اگر سود کنم اون آدم مسلما میره تو ضرر. حالا احتمال داره این اختلاف تا یه حدی برسه من معامله‌مو ببندم با سود برم بیرون. معامله اون آدم که مستقیم بسته نمیشه، که معامله من سویچ میشه روی یک شخص دیگه. این آدم رو معاملهش هنوز صبر میکنه، بعدها دوباره قیمت تغییر میکنه میاد بالا، این هم سود میکنه. در لحظه اگر من تو سودم، اون بر حتما یکی تو ضرره. ولی وقتی که من معامله‌مو میبندم، اون میتونه انقدر نگه داره تا بره تو سود. میتونم انقدر نگه داره که 20 برابر اون سودی که من به دست آوردم اون ضرر بده. این دیگه مشکل اونه، نه مشکل من. اینو واسه چی بهتون گفتم؟ به خاطر اینکه این رو باید بدونید از الان که بیشتر از 80% معامله‌گرهای فارکس توی دنیا پولشون رو از دست میدن. خیلی بده، میدونم. مسلما شمایی که دارین این ترمو میبینید جز اون 80% نیستی. این هم بهت بگم که حالت خوب باشه. آخر ترم میفهمی که چرا دارم این حرفو بهت میزنم. به هر حال 80% معامله‌گرهای عادی پولشون رو از دست میدن. این وسط یک سری از کارگزاری‌ها میان به این فکر میکنن خب 80% آدم‌ها پولشون رو از دست میدن، 20% سود به دست میارن. چرا این 80% پولشون رو بیان به یک سری از افراد دیگه بدن؟ یعنی 80% از آدما پولشون رو میدن به این 20% دیگه. میاد میگه مگه جیب من سوراخ داره؟ چرا این 80% پولشون رو بدن به 20% آدم بیان بدن به من؟ مستقیم بدن به من. یعنی چی؟ میاد یک میز معاملاتی برای خودش درست میکنه. میگه آقا تو میخوای یورو به یو اس دی رو بخری، خب میخوای دلار بدی یورو بگیری. به جایی که من تو رو وصل کنم به یه نفر دیگه تو با اون معامله بکنی، خودم برخلاف تو معامله میگیرم. تو یورو یو اس دی میخوای بخری، من میفروشم بهت. یورو به ین ژاپن میخوای معامله کنی، من میفروشم بهت. هر کاری تو بکنی من برخلاف تو پوزیشن میگیرم، به امید این که تو جزو اون 80% باشی که پول تو از دست میدی. چون آمار میگه 80% پولشون رو از دست میدن. تو بازار ایران که خیلی بیشتره. یعنی
کسایی که تو ایران دارن فارکس کار میکنن فکر کنم واقعا 90-95% افراد پولشون رو از دست میدن، چون بازار فارکس تو ایران خیلی داغونه. خب میاد برخلاف تو معامله میکنه، یه جورایی مثل کازینو میمونه. توی کازینوها دو جور بازی داریم، دو نوع بازی داریم توی کازینوها. توی فیلم اینا احتمالاً دیدیم دو نوع بازی داریم. یک سری از بازی ها هستن که مردم با همدیگه بازی میکنن و اگر ببری از یه آدم دیگه میبری، مثل پوکر. اگر دیده باشین یه میزه 7-8 10 نفر پشتش نشستن، یه نفر اونجا هست فقط به اینا کارت میده که از طرف در واقع کازینوه. اگر توی پوکر شما ببری پول یه آدم دیگر رو بردی و به ازاش باید یه کمیسیونی به اون دیلر پرداخت بکنه، اون کسی که داره کارت میده بدی، که اون پول رو میده به کازینو. سود کازینو تو همونه. اما یک سری بازی های دیگه هستن که شما اگر ببری مستقیم جیب کازینو رو زدی، اگرم ببازی مستقیم پول دادی به کازینو. مثلا بلک جک، مثل رولت، مثل خیلی از بازیاشون. یعنی تقریبا 90% بازی‌های توی کازینو اگر شما ببازین پولتو مستقیم به کازینو باختی. مارکت میکر ها هم دقیقاً همین جورین. میان خودشون یک میز معاملاتی درست میکنن. خب در واقع میگم معاملات بروکرهایی با میز معاملاتی. خب بر علیه شما معامله میکنن. 80% آدما پولشون رو میبازن، 20% آدما هم پولشون رو میبرن. ولی چون اون تعداد نفراتی که میبازن بیشتره، بروکر همیشه تو سوده. همیشه تو سوده. خب اینجا خیلی ها میگن که مارکت میکر همیشه خب پس خوب نیست. چرا؟ چون احتمال داره، چون سود و زیان بروکر در گروه سود و زیان شما هست، توی چارت دست ببره، دستکاری کنه قیمت چارت رو. یه شادوها، یه چیزهایی توش اتفاق بیفته که شما ضرر کنید، پول حسابتون رو ببنده، حد ضررتون رو بزنه که بروکر سود به دست بیاره. بذارید خیلی راحت بهتون بگم، این اتفاق توی بروکرها امروز روز دیگه خیلی کم میفته. خیلی کم. به شرط که بقیه شرایط رو بروکر داشته باشه. نه بروکر خیلی درب داغون. چرا؟ ببین انقدر بروکرها پول در میارن که اصلا لنگ پول من و تو نیستن توی یه معامله. خیلی خوب پول در میارن. و اصلا خاصیت بروکرها به اینه که بتونن شما رو همیشه توی بروکر خودشون نگه دارن که هی بهشون پول ببازی. مثل کازینو. کسی که میره توی کازینو بازی میکنه، اون کازینو داره هی میاد بهش سرویس میده، غذا میده، نوشیدنی میده، بهش رسید هی میاد یکی بپرسه چیزی لازم نداری، مشکل نداری. چرا؟ که تو کازینو بمونه. هیچ بروکری دوست نداره شما دستش ناراحت بشی و بری، چون شما واسه اون بروکر مثل کیسه پولی. مگه دیوونه است؟ مگه بعد آدمایی مثل ما مگه چقدر میخوان سود بگیرن که حالا بخوام جیب اونو بزنه؟ انقدر زیاد سودش که اصلا این کارو نمیکنه. الان نمیکنه، قبلا این اتفاق میافتاد. الان نمیگم اصلا نیست، ولی معمولا این اتفاق نمیافته. حالا نکته مثبتش چیه واسه این مارکت میکرها؟ یا بهتون گفتم که یه پولی شما باید به ازای هر معامله به عنوان کمیسیون یا در واقع هزینه معاملتون پرداخت بکنید به بروکر. معمولا اون هزینه توی بروکرهای مارکت میکر ثابته، یه اندازه است. چرا؟ چون اون استخر نقدینگیش پولش همیشه ثابته. واسه جور کردن نقدینگی اصلا لازم نیست خودشو به درد سر بندازه. اصلا لازم نیست بگرده یکی و ساعت 3 نصف شب توی یه بازاری پیدا بکنه که بخواد برخلاف شما معامله انجام بده. اصلا احتیاجی به این کار نداره. همیشه خودش پول داره. واسه همین معمولا اون نرخ ثابته. هر ساعتی از شبانه روزی انجام بدی اون نرخ ثابت ازت میگیره. یه چیز دیگه که راجعش وجود داره اینه که معمولا کمیسیون ازت نمیگیرن. کمیسیون زمانی ازت گرفته میشه که شما توی حسابی کار بکنی که مستقیما وصلت کنه به بازار. چون اون مارکت ریلی که تو رو وصل میکنه به بازار، اگر تو ضرر بکنی که اون چیزی گیرش نمیاد که.
یه کمیسیونی از تو میگیره، یه پولی به عنوان کمیسیون از تو میگیره، حق دلالی میگیره ازت که 2 نفر آدمو وصل کرده به هم دیگه. ولی مارکت میکره اگر تو ضرر بکنی مستقیم پول دادی به اون، پس کمیسیونی دیگه در کار نیست. حالا اینکه کدومشون خوبه کدومشون بده بستگی به سیستم معاملاتیت داره که یه ذره جلوتر راجع به هزینه‌های ترید که برسیم بهتون میگم در چه شرایطی بهتره برین سراغ مارکت ریل ها، در چه شرایطی برین سراغ مارکت میکر ها. اینکه یک شرکتی مارکت میکره الزاما به معنی بدش نیست. خود من شخصا هم با مارکت ریل دارم کار میکنم هم با مارکت میکر. توی یک سری از معاملات هم میرم سراغ مارکت ریله، روی یک سریشون میرم سراغ مارکت میکره. این دوتا با هم دیگه فرق میکنن. خب من این چیز رو در نظر میگیرم حتما. بهتون میگم روی یه بخشی داریم به نام هزینه‌های ترید که کامل واسهتون توضیح میدم، به این قسمت میرسیم. این رو باید در نظر بگیریم. پس اوکی، بسته به سیستم معاملاتیتون مارکت میکر و ریل بودن الزاماً خوب یا بد نیست. آدم با آدم، سیستم با سیستم فرق میکنه. آیتم دومی که باید در نظر بگیرین برای اینکه ببینین یک بروکر خوبه یا نه چیزی به نام رگوله بودن که خیلی چیز مهمیه. اگرتون باشه بهتون گفتم کارگزاری ها وصل میشن به یک بانک. کارگزاری که خودش نمیتونه پولی رد و بدل بکنه، باید به یک بانک وصل بشه. اون بانک باید بتونه این کارگزاری رو بیمه کنه، ضمانت کنه. به این ضمانت نامه میگن رگوله بودن. هر چقدر کارگزاری که شما دارین باهاش کار میکنید رگولاتورهای قدرتمندتری داشته باشد خیالتون راحت تره. کارگزاری ها یک شرکت هم مثل هر شرکت دیگه ای احتمال داره ورشکست بشه. اینو باید شما در نظر بگیرید. احتمال ورشکستیشون وجود داره. ولی اگر رگوله باشه، اگر هم ورشکست بشه، اون بانک رگوله کننده خسارت شما رو پرداخت میکنه. این نکته اولشه. نکته دوم، اگر که یک کارگزاری رگوله نباشه در واقع اصلا انگار وصل به هیچ بانکی نیست. هیچ نظارتی روش وجود نداره. کارگزاری که رگوله نیست معمولاً مارکت میکر هم هست. رسما شما به جای کارگزاری داری میری توی یک کازینو، توی یک قمارخونه زیرزمینی مخفی داری معامله میکنی. یعنی هیچ تضمینی نیست حتی اصل پول تو بهت برگردونه. رگوله نیست، زیر نظر هیچ ارگانی نیست. پس رگوله بودن یک چیز خیلی خیلی مهمه. این اصلی ترین چیزیه که باید در مورد بروکر در نظر بگیری. بروکری که رگوله نداره کلاً کنسله. آقا رگولاتور بروکر رو پیدا نکردی کنسله. توی سایت خود بروکرها هم بریم نوشته رگولاتورهاش کجاست. یه نکته راجع به رگولاتورها باید در نظر بگیری. خود اون رگولاتور باید خوب باشه. برای مثلا چند وقت پیش بروکری دیدم مثلا اسمش یادم نمیاد چی بود. زیر نظر یک بانکی بود توی جزایر سیشل. خب بعد من رفتم سیشل رو چک کردم ببینم اصلا خود این جایی که راجبش میگه اصلا وجود خارجی داره تو دنیا یا نه. دیدم یه مجمع الجزایر خیلی کوچولو موچولوه که کشور نزدیک ماداگاسکار. یعنی خود ماداگاسکار به آفریقا نزدیکتر بود تا این سیشل، یا سر اونورتر بود. یه 4 تا جزیره بود، به اندازه مالدیو هم نمیشد. بعد البته فهمیدم خیلی جزایر با کلاس و خوشگلی و تفریحی و گرونی ها، ولی از نظر اقتصادی کی اون کشور رو میشناسه؟ حالا یه بانکی توی اون کشور وجود داره که اینو اومده رگوله کرده. به خدا که اگر اون بانک وجود داشته باشه رفت میتونی میشناسیش اون بانکو؟ الان مثلا همین آقای بیزه میگن توی مالزی و اینجا و اونجا هم 10 تا بانک داره، ثبت هم شده، برو بانک رو پیدا کن. خود اون رگولاتوره باید یه کشوری باشه، یه بانکی باشه، یه جایی باشه سرش به تنش بیارزه. نمیتونیم بریم سراغ مثلا بگیم من رگولاتور دارم از بانک فلان. خب کجا هست؟ مثلا چه میدونم یه جزیره‌ای مثلا اون مثلا مالتا، مثلا جمهوری دومینیکن.
آقا این کشورهایی که دارم بهتون میگم کشورهایی هستن که اصلا ساخته شدن واسه پولشویی و فرار. یعنی مثلا دومینیکا مثلا جزو کشورهایی که هر کی یه جایی آدمی کشته پول داره در میره اونجا هیچ کی هم بهش پس نمیدتش. یعنی اصلا این کشورها اصلا ارزشمند نیستن. این نکته رو باید متاسفانه اینجا بهتون بگم. رگولاتورهای خیلی خیلی قدرتمند با بروکرهای خیلی خیلی قدرتمند کار میکنن. در نتیجه ما ایرانی ها به خاطر تحریم نمیتوانیم با بروکرهای خیلی خیلی قدرتمند کار بکنیم. همین الان بهتون بگم. یعنی اگه مثلا منتظری که مثلا یک بروکری کار بکنی که HSBC بانک لندن مثلا رگولش کرده باشه، نگرد دنبالش. هستا شما نمیتونی توش ثبت نام بکنی. یا اینکه یه بانک سوئیسی رگولش کرده باشه یا یه بانک آلمانی رگولش کرده باشه، ما نمیتونیم با اینا کار بکنیم. متاسفانه. چه خوشمون بیاد چه خوشمون نیاد. ماها مجبوریم به کار کردن با بروکرهای درجه 2 جهانی. این واقعیته. اما اصلا به معنی این نیست که این بروکرها پولمون رو میخورن. من خودم شخصا دارم با اینا سالها کار میکنم، هر دفعه خواستم پولمو به راحتی بهم دادن، هیچ مشکلی هم وجود نداشته. رگولاتورهای خوبی که با ایران کار میکنند مال کشور روسیه، قبرس و آفریقای جنوبی هست. یعنی اگه رگولاتور مال این 3 تا کشور بود خوبه. رگولاتورهایی که مال انگلیسن یا اروپان، چون اونا بانک هاشون ما رو تحریم کردند، اون بروکر نمیتونه با ما کار بکنه، اجازهش رو نداره. مثلا یه شرکتی وجود داره توی قبرسه، 2 تا شرکت میخوام بهتون بگم جفتشون تو قبرسن، FX Pro و وینزور. هر دوتای اینا تو قبرسن. قبرس هم یه جایی مثل کیش ما، یعنی جهانیه اوکی، ولی یه منطقه آزاده، یه جورایی از مالیات های اروپا و اینا خارجه. واسه همین خیلی از بروکرها میرن اون تو که مالیات پرداخت نکنن. FX Pro و وینزور جفتشون تو قبرسن. وینزور رگولاتورش مال خود قبرسه، FX Pro مال لندنه. در نتیجه ما با FX Pro نمیتونیم کار کنیم ولی با وینزور میتونیم کار کنیم. قبلا مثلا با FXTM میتونستیم کار بکنیم. FXTM اومد رگولاتورش رو عوض کرد، خواست شرکت بزرگتری بشه، رفت با یه رگولاتور قوی‌تر کار کرد. واسه همین به ایرانی‌ها گفت حسابتون رو بردارین، چون من دارم با یه بانک آلمانی کار میکنم و دیگه شما نمیتونید با من کار بکنید. جالبش اینجا صاحب FXTM و آلپاری یه نفره. آلپاری توی روسیه است، FXTM و آلپاری صاحبشون یه نفره. آلپاری توی روسیه است، FXTM توی قبرس. FXTM چون رگولاتورش رو عوض کرده برده سمت آلمان و اروپا، دیگه با ایران کار نمیکنه. آلپاری هنوز داره با ایران کار میکنه. یعنی ربط مستقیم به اون رگولاتور داره. همه اینا هم رگولاتور دارن. پس به این نکته هم خیلی توجه بکن. نکته بعدی که باید راجبش دقت بکنید قدمت. آقا شرکتی که 20 ساله داره این کار رو انجام میده با شرکتی که 2 ساله داره این کار رو میکنه، خب فرق میکنه دیگه. شرکتی که 20 ساله داره این کار رو انجام میده، شما برو مثلا به این همه آدم بگو که آقا تا حالا باش کار کردی، یا میگه خوبه یا بده، یه قدمتی داره، حداقل میتونه 4 نفر بپرسی این خوبه یا بده. خب ولی اگر که 1 سال ساخته شده باشه، اصلا احتمال داره تو این 1 سال همه چیزش خیلی خوب باشه، ولی از قصد اومده که یه پول گنده جمع کنه بذاره بره، ولی دیگه بعد 20 سال اینجا همچین کاری نمیکنه. ببین بعد 20 سال چقدر پول در آورده، اصلا دیوانه باشه اون شرکت بره. پس قدمت هم خیلی مهمه. آیتم 4، عدم مخالفت بروکر یا کارگزاریتون با بعضی از سیستم‌های معاملاتی. ما یک سری سیستم‌های معاملاتی داریم که بعضی از بروکرها باش مخالفن، اجازه معامله کردن روی اون رو بهتون نمیدن، اجازهشون نمیده. حالا چرا این اجازه رو نمیده؟ میتونه به خاطر کمبود نقدینگی اون بروکر باشه، میتونه به خاطر پایین بودن سرورها، پایین بودن سرعت سرورهاش باشه، میتونه به هر دلیل دیگه باشه، ولی اجازه اون معاملات رو به شما نمیده. اگر از اون شیوه معاملاتی میخوای استفاده بکنی،
باید از اون بروکرت بپرسی که آقا اجازه میدی من این معامله رو انجام بدم یا اجازه نمیدی. ربطی هم به خوب و بد بودن بروکر نداره، اجازه این کارو بهت نمیده. خب حالا اون سیستما چیه؟ بریم بهتون نشون بدم. این الان متا تریدره. میرسیم کامل راجبش توضیح میدم راجب این اصلا چیه. ما با این پلتفرمی که الان اینجا داریم میبینیم ما داریم معامله میکنیم. اینا تایم فریم باشه. راجب همه اینا گفتم بهتون توضیح میدم کامل، اصلا نگرانش نباشید. من خودم توی تایم کوتاه یه معامله بخوام انجام بدم که ببینیدش. اولین چیزی که بهتون گفتم اسکلپه. اسکلپ توی کلمه لغتیش یعنی معنی لغوی اسکلپ یعنی ناخونک زدن. یعنی اینکه شما یه معامله رو خیلی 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 کوتاه تو تایم کوتاه مدت بخوای باز کنی و ببندی. معمولا توی تایم های 1 دقیقه‌ای و 5 دقیقه‌ای معاملات اسکلپ انجام میشه. خب یعنی من الان معامله رو میخوام باز کنم، یه ذره بیاد بالاتر بفروشمش. خب اینو الان فقط انجام میدم که ببینید، اصلا چیزی نیست چون توضیح میدم راجع به همش. من الان مثلا این معامله رو بای میکنم. من این معامله رو مثلا خریدم، یه معامله انجام دادم، اینجا انجام شد. خب اگر میخوام من اسکلپر باشم الان مثلا $2 رفتم تو ضرر. خب حالا شانس ماست دیگه. مثلا من میخوام بگم $5 رفتم تو ضرر، سریع میخوام ببندم. میخوام اینجا الان معامله ببندم. بعضی از کارگزاری‌ها میگن اگر شما وارد یه معامله شده باشی حداقل مثلا 2 دقیقه، 3 دقیقه، 5 دقیقه با توی اون معامله بمونی. بعدش میذارم معاملت رو ببندی. نمیذارم الان باز کنی 30 ثانیه بعد ببندی. رسما داره بهتون میگه که من با اسکلپ مخالفم. نمیذارم اسکلپ کنی. معامله رو باز کنی 5 دقیقه بعدش زودتر از 5 دقیقه نمیتونی ببندی. الان من هنوز توی 1 دقیقه، هنوز 1 دقیقه هم نشده. الان شد مثلا 2 دقیقه. خب من میخوام اینو ببندم، نمیذاره. پس با اسکلپ مخالفه. اجازه اسکلپینگ نمیده. حالا من بسم، حالا مثلا یه مشکلی نداره. حالا پاری مثلا میذاره این کارو انجام بده. خب این اولیش. دومین چیزی که باید انجام بدی یه سیستمی هست به نام امیزینگ که حالا من بهتون یاد میدم از این سیستم هم چجوری استفاده بکنید، ولی بعضی از بروکرها اجازه نمیدن. امیزینگ چیه؟ یه زمانی هست قیمت داره به شدت با فراریت خیلی بالا حرکت میکنه. با فراریت خیلی بالا. یهو میبینی یه کندلی ساخته شد که مثلا به این بزرگیه. خب یه کندل خیلی بزرگ وجود داره اینقدر. شما توی این کندل یهو وسطای راه که میرسه میدونی که آقا این کندل با همین شتاب داره میره بالا، تو میخوای وارد معامله بشی یا بقیه این کندل رو بگیری. توی جایی که بازار تقریبا همه میدونن که داره بازار به کدوم سمت میره، تو میخوای اون لحظه وارد شی. اون لحظه که میخوای وارد شی، کارگزاری میاد میگه که توی این فاصله زمانهایی که میزان نقدینگی توی بازار کمه من معامله‌ای نمیتونم انجام بدم. اصطلاحاً میگه که من گپ رو گارانتی نمی کنم. ما یک سری اوردرها داریم توی بازار فارکس که راجبش بهتون صحبت کنم و توضیح میدم. اوردرهای شرطیه. اصطلاحاً بهش میگیم پندینگ اوردره. قیمت الان اینجاست. من یه قیمتی میذارم اینجا. میگم اگه قیمت اومد رسید به این، تو معامله واسه من باز کن. بازار داره میاد اینجا، یهو با شتاب میاد این بالا. با شتاب رد میشه. باید اینجا واسه تو معامله رو باز کنه، ولی حجم معاملات توی این منطقه خیلی کمه. به جای اینکه بیاد اینجا معامله رو واسه تو باز کنه، میاد اینجا معامله رو باز میکنه. یه ذره میره بالاتر و بعد برمیگره، تو میری تو ضرر. در صورتی که اینجا معامله رو باز میکرد، تو تا اینجا میومدی یه سودی هم گرفته بودی. اصطلاحاً این جور کارگزاری ها میگن با امیزینگ مشکل دارن، نمیذارن شما امیزینگ کنی. گپ رو خیلی سخت گارانتی میکنن. این حد فاصله رو خیلی سخت گارانتی میکنن. میپره از رو پندینگ اوردرت میپره. خب این هم یکی دیگه چیزاست. یه چیز دیگه هست به نام پیپ هانتینگ. پیپ هانتینگ رو تقریبا میتونم بگم همه بروکرها واسهشون قدغنه. البته الان هم دیگه کسی نمیتونه واقعا پیپ هانتینگ بکنه ها. قبلا میشد ولی الان واقعا شدنی نیست. حالا پیپ هانتینگ چیه؟
پیپ هانتینگ شما قدیما مثلا اگر که یک کارگزاری داشتی مثلا مثل کارگزاری مثلا FX Pro سرورهای خیلی خوب و قوی و قدرتمندی داشت، بعد یه کارگزاری مثلا مثل آلپاری اون موقع خیلی کارگزاری کوچیکی بود، سرورهای ضعیفی داشت و اینا، توی FX Pro 4 تا نگاه می‌کردی یا مثلا قیمت مثلا 20 پیپ رفته بود بالا، 10 پیپ توی یه اختلافی رفته بود بالا، بعد از 2 دقیقه آلپاری این چارت رو بهت نشون میداد. یعنی سروراشون انقدر تفاوت داشتن یا می‌بینی 2 دقیقه فرق می‌کرد، 3 دقیقه فرق می‌کرد. روی یه کارگزاری خوب نگاه می‌کردی، اگر یه پامپ خوب می‌دیدی، یک حرکت رو به بالای خوب می‌دیدی، می‌رفتی تو اون کارگزاری خنگه معامله می‌کردی. یهو مثلا 10 پیپ سود می‌گرفتی، 20 پیپ سود می‌گرفتی، میومدی بیرون. به این میگفتم پیپ هانتینگ، یعنی شکار پیپ. از کجا میشه فهمیدش؟ یهو میدیدی که یه معامله‌گر در طول روز مثلا 100 تا معامله انجام داده، عین آمار 100 تاش هم درست حق کنه، مثلا 10 پیپ 5 پیپ اینقدر ولی همش درست، خورد باز پول میشد دیگه. بهش میگن پیپ هانتینگ. همه بروکرها با این مشکل دارن و حسابتو بلاک میکنن، یه جور تقلبه. الان هم دیگه رسما شدنی نیست. یعنی شما الان فکر میکنم که اگر مثلا بهترین بروکر دنیا مثلا اگر باشیم مثلا اواندا یا مثلا چه میدونم آی جی یا مثلا دیگه خیلی بروکرهای بزرگی هم، با مثلا دیگه داغون ترین بروکر دنیا که مثلا شاید تو همون جزایر سیشل باشه، اختلاف پیپینات به ثانیه است. یعنی این که میره بالا اون یه ثانیه بعد بالاست. یعنی شما سرعت دستت اصلا اونقدر جواب نمیده که این رفت بالا اونو بزنی، یه ثانیه زودتره، فایده ای اصلا واسه نداره، ولی به هر حال جلوش رو میگیرن. یکی دیگه از چیزهایی که بروکرها جلوش رو میگیرن و اجازه معامله کردن روش نمیدن میگن اکسپرت. اکسپرت ها ربات های معامله گرن. شما یک برنامه نویسی میخواد، شما یک سیستم معاملاتی رو به صورت ربات و نرم افزار به کامپیوتر میفهمونی، به نرم افزار میفهمونی و خودش واسط اتومات معامله میکنه. خب بعضی از بروکرها اجازه استفاده کردن از اکسپرت رو بهت نمیدن. معمولا هم بروکرهای خیلی چرت و پرت اجازهشو نمیدن، چون بقیه بروکرها میدن. قدیما خیلی بودن تعدادشون، ولی الان دیگه خیلی زیاد نیستن. اکسپرت نوشتم بچه‌ها، یه من اینجا بهتون بگم به شدت کار سختیه و اگر که بک‌گراند نرم افزار نویسی و برنامه نویسی و کد زدن و اینا ندارید اصلا سمتش نرید، وقتتون رو دارین تلف میکنید. خیلی کار سختی اکسپرت نوشتن و خیلی زمان و تست کردن زیاد و اصلا یه وضعی. من خودم تخصصی راجبش ندارم، پس سوالی هم راجب این قضیه نمیتونم بهتون جواب بدم چون اصلا تخصص من نیست. من خودم معامله گرم. پس اکسپرت هم یکی دیگه از سیستم‌های بود که اجازه نمیدادن. سیستم بعدی که بعضی از بروکرها اجازه نمیدن هج کردنه. هج کردن یعنی چی؟ یعنی اینکه شما یک معامله‌ای داری مثلا دوباره روی یورو به یو اس دی، میخوای معامله رو بای بزنی، بخریش. همون لحظه که اینو داری بای میزنی، همون لحظه سل هم میزنی، یعنی هم میخری هم میفروشی. ببین الان شما چون خیلی درک دقیقی شاید از بازار دو طرفه نداشته باشین، خب فقط اینجوری واسهتون مثال بزنم چون کاملا واسهتون توضیح میدم بعد. بازار فارکس دو طرفه است، یعنی هم تو بالا رفتن میتونی سود بگیری، هم تو پایین اومدن که میگم واسهتون توضیح میدم. فرض کنی شما در آن واحد به سیستم میخوای بگی اگر رفت بالا من معامله انجام میدم، اگر اومد پایینم من معامله انجام میدم در آن واحد. یعنی هم میخوام تو بالا رفتن سود بگیرم هم تو پایین اومدن در آن واحد. به این میگن هج کردن. اگر که مثلا $100 اینور یکی از دو تا معامله با هم دیگه داری باز میکنی دیگه، یکی رو به بالا یکی رو به پایین، اگر اولیه $100 رفت تو سود، اون یکی $100 میره تو ضرر و برعکس. اگر اون یکی $100 رفته تو سود، این یکی میاد $100 توی ضرر. عین همن دو تا معامله برخلاف جهت همدیگه، بهش میگن هج کردن. خب حالا اینکه به چه دردی میخوره و اینا بهتون میگم، چون الان توی فکر میکنین که خب چه کاریه، دو تا معامله انجام میدیم جفتش هم با هم دیگه سود و ضررش که یکی میشه، چه کاری انجام بدیم؟ دلیل داره، یه دلیل خیلی قدرتمندم داره، به شرطی که بلد باشین از هج درست استفاده بکنید. واسه همین شما فکر کنید خب خیلی بده، خب فایده نداره اینا، ولی فایده داره.
ولی بعضی از بروکرها اجازه انجامش رو نمیدن که واسه این آخریه من یه راه حل بهتون میگم که هر بروکری چه اجازه داد چه اجازه نداد شما بتونید اگر میخواین هج کنید، اصلا مشکلی نداره. بروکر هم اصلا نمیتونه جلوتون رو بگیره، یه راه در رو داره. راه در روش هم من بهتون میگم. پنجمین آیتمی که برای انتخاب یک کارگزاری خوب باید در نظر بگیرین حداقل اسپرده. حالا اسپرد چیه؟ الان بهتون میگم. خب بهتون گفتم که کارگزاری هایی که ما باشون کار میکنیم و داریم باشون معامله انجام میدیم، به ازای اون معامله که واسه ما انجام میدن یک سری پول از ما میگیرن. بالاخره یه منبع درآمدی دارن اونا دیگه. این منبع درآمد کارگزاری ها در واقع هزینه های ترید و معامله‌ای هستش که ما باید پرداخت بکنیم. برای اینکه بدونیم حداقل اسپرد چیه، باید این هزینه های ترید رو بشناسیم. اولین هزینه تریدی که باید پرداخت بکنیم کمیسیونه. کامیشن توی حساب هایی که شما رو مستقیم وصل میکنه به بازار جهانی حتما از شما گرفته میشود. حالا بستگی به اون بروکری که شما باش کار میکنید اون کامیشن فرق میکنه. بر چه اساسی کامیشن یا کمیسیون محاسبه میشه؟ بستگی به حجم معاملات شما. یعنی اگر شما یک معامله $10 انجام بدی با یک معامله $100 انجام بدی، حجم کمیشن فرق میکنه. معمولا درصدش یه چیز حدود 0.01% از حجم معامله است. 0.01% از حجم معاملاتی شما رو ازتون کمیسیون میگیره، فقط برای حساب هایی که وصلت میکنه به هسته مرکزی معاملات. این اولیش. دومین چیزی که باید پرداخت بکنی که خدا رو شکر ما تو ایران حداقل یه قلم جنس رو پرداخت نمی‌کنیم، مالیاته. یعنی شما اگر خارج از کشور کار بکنی، خیلی از بروکرها همون موقع توی معامله‌ای که انجام میدی مالیات رو از شما کم میکنه. یعنی بخش مالیات همون اول بسم الله از شما گرفته میشه و تمام. بعضی از بروکرها هم اینجوری نیستن، تو هم خارج از کشور لیست حساب دارین، شما میاد حساب میکنه، مثلا هر 2 ماه 3 ماه یک بار حساب میکنه که شما چقدر سود به دست آوردین. بر اساس اون سود مالیات رو اتومات از حساب شما ور میداره و وارد میکنه به حساب دولت. اونجا نمیتونی از دست مالیات فرار کنی. بذار اینجوری راحت بهتون بگم، فرار از مالیات اونجا شدنی نیست. یعنی اگر همچین اتفاقی بیفته و بفهمن، زندان داره و اصلا یه دردسری داره. ولی توی ایران ما مالیات رو نداریم. علتش هم اینه که فارکس توی ایران رسمیت نداره، ولی اونجا داره، یک بازار رسمی خیلی بزرگ. چیز بعدی که باید پرداخت بکنیم اصطلاحاً بهش میگن سواپ یا بهره شبانه. بهره شبانه چیه؟ بریم اینجا براتون نشون بدم. فرض کنید که شما میخواید یک معامله‌ای رو انجام بدید روی یورو به یو اس دی. یک حجم معاملاتی دارید. بذارید روی یو اس دی رو نگیم. مثلا بهتون بگم مثلا یورو به ین ژاپن. شما میخواید معامله روی یورو به ین ژاپن انجام بدید. پولی که ریختی تو حساب بروکرت چیه؟ دلار. اکثر ماها با دلار واریز میکنیم. حالا اونایی که تو اروپا هن مثلا با یورو واریز میکنه. اگه کسی تو انگلیس باشه حسابش با پونده، اگر توی روسیه باشه حسابش مثلا به روبل، اگر که بروکرت روبل رو ساپورت بکنه. و حتی بعضیا پولشون بر اساس طلاه، یعنی طلایی واریز میکنن. میتونن پولی که واریز میکنی به حساب به بروکرت بگی اینو تبدیل کن به طلا. خیلی محدودن و فقط کسانی این کارو میکنن که معمولا معاملاتشون روی طلاست. فقط بیشتر آدما یا یورو یا دلارن. ما حالا میگیم دلار. من یک پولی رو واریز کردم به حساب بروکرم، مثلا $10,000 واریز کردم تو حساب بروکرم هست. من پولی که دارم دلاره. خب حالا یه معامله‌ای وجود داره به نام یورو به ین ژاپن. اصلا این معاملات چجوری انجام میشه؟ یورو به ین ژاپن یعنی چی؟ بیایم روی چارت هم بهتون نشون بدم. مثلا یورو به ین ژاپن. بیاین. این چارت یورو به ین ژاپن.
میشه 1 ساعته کنم خود بزرگش کنم. الان چیزی وجود داره اینجا، این عددی که این بغل میبینید این عدده، بهش میگیم ریت معاملاتی. نوشته 130 در حال حاضر 130 ممیز 904. یعنی اگر که من معامله رو نکنی یورو به ین ژاپنه 130 ممیز 900 حالا 10 13 حالا این تکون میخوره اصلا میگیم 130 ین ژاپن پرداخت بکنم بدم به من یه دونه یورو میدن، یه دونه یورو. اگر این معامله رو من بیام اینجا بزنم بای، یعنی ین ژاپن رو دادم پرداخت کردم و به ازاش بهم یورو دادن. این معامله یورو به ین ژاپنه. این ریت برابریشونه. این چیزی که اینجا ببینید با آر مشخص میکنن ریت. اینجا باید بهتون توضیح بدم که معاملات دو طرفه هم یعنی چی. من این معامله رو یه بای بزنم. من الان اینجا گفتم بای ولوم یک لات که راجع به اینا بهتون توضیح میدم یعنی چی. 1 لات من وارد معامله شدم، یعنی به اندازه 1 لات حجم 1 لات من ین ژاپن دادم یورو گرفتم. حالا یا سود میکنم یا ضرر. اینجا الان مثلا من با یه ضرر بستم معامله رو، حالا مثلا شد 12 دلار. خب این حساب دموه دیگه. یه زمانی هست اینجا رو ببینید علاوه بر بای یه دکمه دیگه وجود داره به نام سل، فروش. میتونم بزنمش و کار میکنه. این یعنی چی؟ چجوریه که من چیزی که ندارم رو میتونم بفروشم؟ من یورو به ین ژاپن رو نداشتم، بای زدم خریدمش. حالا میخوام بفروشمش ولی من نداشتمش که چجوری میخوام بفروشمش؟ یه نکته باید اینجا شما در نظر بگیرید. هیچ کدوم از معاملاتی که ما اینجا داریم انجام میدیم واقعا که ین ژاپن نمیدم یورو بگیرم. اینا قرارداده. واسه همین بهش میگیم CFD. CA یعنی کانترکت، قرارداد. آیا ما توی چارت هامون چیزی به نام یورو به JPY داریم، ین ژاپن داریم؟ نداریم که. وقتی من این معامله رو میزنم بای، به این معنیه که من اعتقاد دارم ین ژاپن قرار ارزون بشه و یورو قرار گرون بشه. پس یورو در واقع ین های ژاپن رو میخوام بدم و به ازاش یورو بگیرم که ین بیاد پایین یورو بره بالا، من سود به دست بیارم. اگر یه زمانی احساس کردم ین ژاپن قرار گرون بشه و یورو قرار ارزون بشه، من چیکار باید بکنم؟ چه معامله‌ای باید انجام بدم؟ دقیقاً اون موقع زمانیه که یورو به JPY رو من سل میزنم، توی نزولش شرکت میکنم. بذارید خیلی ساده بهتون بگم. وقتی که شما هر کدوم از این جفت ارزها رو دارید میبینید، اون ارز دوم یعنی اینجا JPY، خب ین ژاپن، یعنی پرایس، قیمت، هزینه. شما ین ژاپن رو هزینه میکنی، پرداخت میکنی، و یورو یعنی اینکه شما محصولی که داری دریافت میکنی یوروه. پس اگر این معامله رو شما بخری، این قرارداد رو شما بخری، به این معنیه که میخوای ین ژاپن بدی و یورو بگیری. اگر برعکسش خواستی انجام بدی، یعنی یورو رو بدی و ین ژاپن رو دریافت بکنی. همین معامله رو میری توی پوزیشن سل. توی بازار سهام بهش میگن شورت. معامله شورت یعنی معامله رو به پایین، توی پایین اومدن میخوای معامله انجام بدی. این با سلی به معنی بسته شدن و فروختن یک کالا فرق میکنه. یک اصطلاحه که بهش میگن سل، فروش. واسه همینه که بازار فارکس بازار دو طرف است. دو نوع بازار کلاً میتواند دو طرفه باشد ولا غیر. دو نوع بازار، یا بازاری که بر پایه زمان باشه،
یعنی یک پای قضیه زمان باشه. 2 بازاری که 2 تا محصول با همدیگه معامله بشه. بازاری که بر پایه زمان باشه میشه بازار فیوچرز که روی سهام داریم. بازاری که بر پایه 2 تا کالا باشه میشه CFD Contract for Difference. این 2 تا نسبت به همدیگه دارن قیاس میشن. اینو میدی اونو میگیری، یا اونو میدی اینو میگیری. اوکی، پس بازار ما بازار 2 طرفه هستش. حالا اینا رو چرا بهتون گفتم؟ اول از همه که بدونیم معنی بازار 2 طرفه یعنی چی. و نکته بعدی، من اینجا معامله‌ای که انجام دادم یورو بود به ین ژاپن. پولی که من اینجا دارم دلار امریکاست. توی بالانس هم اینجا نوشته شده 10,000 تا USD دلار امریکا. خب من نه یورو رو داشتم نه ین ژاپن رو داشتم. حالا چجوری میتونم معامله یورو به ین ژاپن انجام بدم؟ من هیچ کدومش رو ندارم. اینجا باز جاییه که بروکر میاد با شما برای شما یه کاری انجام میده. یعنی چی؟ دلار شما رو میگیره. اگر یورو به JPY رو بای زده باشی، یعنی احتیاج به محصول چی رو داری؟ احتیاج به یک ین داری که بتونی پرداختش بکنی، که به ازاش یورو دریافت بکنی. دلار شما رو میگیره، میبره توی یک بانک ژاپنی، میذارتش، تبدیلش میکنه به ین و در واقع از اونجا ین ژاپن رو قرض میگیره برای شما به اعتبار دلارت. ین ژاپن رو قرض میگیره، میره توی یک بانک اروپایی پول شما رو پسنداز میکنه، پول شما رو میذاره توی اون بانک. همه اینا تو کسری از ثانیه انجام میشه. توی کسری از ثانیه انجام میشه. میخوام بهتون بگم که مفهومش رو درک بکنید. وقتی شما این رو بای میزنی، پرایس یا قیمت یا ین ژاپن، اون ارزی که توی مخرجه، باید برای شما تهیه بشه، برای شما قرض گرفته بشه، برای شما وام گرفته بشه و ببره توی یک بانک اروپایی که شما محصولش رو میخوای، یعنی یورو، پس انداز بشه که این معامله برای شما انجام بشه. هر موقع معاملت رو بستی تموم شد، پولا برمیگرده سر جاش، سودش یا ضررش از حساب شما کم میشه. اوکی. حالا داشتیم راجع به یه چیزی حرف می‌زدیم به نام سواپ. سواپ نرخ بهره شبانه است. یعنی چی؟ اگر این بانک اروپاییمون مثلا قیمت بهره شبانه‌اش، بهره سالانه‌ای که داری بابتش باید پرداخت بکنی، باشه 3%، بانک ژاپنیه باشه 2%. 2% شما باید بابت وامی که گرفتی از اون بانک ژاپنیه بهش سالانه پول بدی. خب 3% باید از بانک اروپایی پول بگیری. این ماو تفاوت اینا میشه 1%. 1% به نفع شماست. اینجا 1% شما در طول سال سود میگیری از این معامله، چون بانک اروپایی بهره بالاتری نسبت به بانک ژاپنی داره. این 1% رو تقسیم بر 365 میکنن و هر شب به حساب شما واریز میکنن اگر بهره مثبت باشه. توی اکثر موارد بهره مثبت نیست، منفیه. چرا منفیه؟ چون بانک‌های جهانی گردن کلفت و درست حسابی معمولا نرخ‌های بهره برابری با هم دیگه دارن. اما مسلماً شما زمانی که از یک بانک وام میگیری، بهره بیشتری ازت میگیره تا وقتی که پولتو توی همون بانک پس انداز کنی و بخواد بهت سود سالانه بده. الان مثلا توی کشور خودم اگه بخوای، تو ایران که خیلی فاجعه آمیزه ها، اصلا یه چیز پرت و پلاییه. توی ایران اگه بخواد بهت سود بده، سالانه بهت سود میده 15%. وام که میخواد ازت بگیری باید سود بهش پرداخت کنی، میگیره ازت 25%، یعنی 10% اختلاف دارن.
اونجا در حد مثلا 1% ماکسیموم و اصلا سود بانک توی همینه که از یکی بهره بیشتر بگیره و از اون ور بهره کمتری به شما پرداخت کنه. سالی 1% از این مابوتفاوت بانک سود میگیره. حالا هر کدوم از این بانک ها، هر کدوم از این معاملات بسته این که از کدوم کشور قرض گرفته میشه، توی کدوم کشور پس انداز میشه، نرخ بهره شبانه متفاوتی داره که هر شب به حساب شما یا واریز میشه یا از حساب شما کم میشه که توی 90% اوقات کم میشه از حساب شما که بهش میگیم سواب یا نرخ بهره شبانه. این جزو هزینه هایی هستش که شما توی هر معامله باید انجام بدی، به شرطی که معامله‌ای که داری انجام میدی ساعت 12 به وقت سرور اون بروکر شما باز باشه. اگر من ساعت 12 ظهر به وقت سرور یه معامله رو باز کنم، 11:59 شب باز هم به وقت سرور اون معامله رو ببندم، هیچ بهره شبانه‌ای به من تعلق نمیگیره، هیچی. اما اگر 1 دقیقه به 12 یک معامله رو باز کنم و 12:01 اون معامله رو ببندم، بهره شبانه‌اش رو باید پرداخت کنم. این جزء هزینه‌های ماست. یه چیزی هم بهتون بگم، چون بهره جزء چیزایی هستش که توی اسلام حرام حساب میشه، بهره قیمت فیکس دیگه، کاری به کار این ندارم اصلا که آقا اگر حرام هست ما تو بانکامون هم الان بهره هم میدن هم میگیرن، حالا یه سری ترفندها داره، کاری بهش نداره. اما اصولا توی اسلام و توی همه کشورهای مسلمان بین مسلمون ها بهره حرامه. پس خیلی از بروکرها حسابهایی دارن که میگن حسابهای اسلامی یا سواب فری. شما میتونی از در واقع اون کارگزاریت بخوای که حساب سواب فری برات باز کنه، بگی من مسلمونم و حساب سواب فری واسم باز کنه، نه بهره شبانه ازت کم میکنه نه بهت میده. اما اینو باید در نظر بگیریم که حسابهای سواب فری معمولا کامیشن یه مقدار بیشتری دارن، چون که در واقع بانک ها هیچ وقت از اون سواب خودشون نمیگذرن. اون بروکر هستش که باید یه جوری با اون بانک دیل بکنه، توافق بکنه که بگه آقا من یه جای دیگه واسه جبران میکنم، تو بیا از این بهره نگیر، بابت این کار از شما یه مقدار دستمزد میگیره، خیلی زیاد نیست ولی میگیره. نکته دیگه و مهمتری که در مورد این حسابا وجود داره اینه که این حسابا بیشتر از 7-8 روز، حالا باز بستگی به اون بروکر، اجازه باز موندن رو به شما نمیده. اگر خواستین حساب سواب فری باز بکنید، به اون بروکر ازش بپرسین که چند روز این حساب من میتونه باز بمونه. یه زمانی میگه 3 روز، یه زمانی میگه 15 روز. معمولا معامله‌گرای مثل ما اینجا حسابشون 15 روز 20 روز هم باز نمیمونه. ولی اگر شما جزو کسانی هستین که معامله‌گر بلند مدتین، این واسهتون مهمه، پس از کارگزاریتون حتما باید بپرسین بعد از اون مدت چه شما تو سود باشین چه تو ضرر باشین، اتومات حسابتون رو، اون معاملتون رو میبنده ها، اصلا هم واسهش مهم نیست. رأس اون ساعتش برسه 1 دقیقه قبلش حساب شما رو میبنده، اون معامله شما رو میبنده. اوکی، پس این شد سواب، یکی از هزینه هایی که باید پرداخت میکردیم. ولی توی بروکر که داشتیم صحبت میکردیم گفتیم یکی دیگه از آیتم هاش اینه که اسپرد پایینتری داشته باشه. اسپرد چی بود؟ هنوز به اسپرد نرسیدیم. بیایم روی خود چارت بهتون نشون بدم اسپرد یعنی چی. تا اینجای ویدیو رو دیدی؟ خوب بود. پس چرا لایک نکردی؟ سابسکرایب هم نکردی؟ منتظری ویدیوهای بعدی بیاد چجوری مطلع بشی؟ لایک، سابسکرایب، اون زنگوله رو هم فشار بده. یه زمانهای لایو داریم اینجا، بعدا نگی بهت نگفتم. سابسکرایب کن، واسه دوستاتم بفرست. الان اینجا ریت معامله رو این بغل نگاه کنید، نوشته 1.06 AUD به NZD. خب این دوتا خیلی شبیه همدیگن دیگه، دلار استرالیا به دلار نیوزیلند. یعنی 1.6 دلار نیوزیلند بدهیم بهمون 1 دونه دلار استرالیا میدن. این ریت معامله است.
قیمت معامله است. حالا اگر من اینجا یه رایت کلیک بکنم، میام توی پراپرتیز، یه چیزی اینجا داره، یه تیکی اینجا وجود داره نمیشه شو ask price line. اینو میزنم، بازش میکنم. یه خط قرمز هم میاد اینجا، میبینی هی هم فاصلش زیاد و کم میشه، هی فاصلش زیاد و کم میشه، میره بالا میاد پایین، میره بالا میاد. این هست همیشه. این چیه؟ این خط قرمز چیه؟ قیمت واقعی اینه. قیمت واقعی این توسی است. قیمت واقعی این جفت ارز. ریتش این قرمزه میدونی مثل چی میمونه؟ شما میرید صرافی میخوای یه پولی رو ازت، یه دلاری رو ازت بگیره، در واقع داری معامله دلار به ریال انجام میدی دیگه. دلار میدی، ریال میگیری. قیمت معاملاتی دلار الان هست 25000 تومان مثلا. یه دلار 25000 تومان پولشه. شما اگه باید 25000 تومان پول بدی که بهت $1 بده. حالا اگر بخوای دلارت رو بفروشی، دلار رو بخوای بدی و به ریال بده، 25000 تومان بهت پول میده؟ نه. مثلا میاد بهت میده مثلا 27300، 27700، 27800. یه پولی ازت کم میکنه. یک پولی ازت کم میکنه. این حد فاصلی که ازت این پولو کم میکنه توی اون معامله همون اسپرده. اینجا چجوری میتونی ببینیش؟ اینجا. این فاصله. توی این فاصله شما میخوای معامله انجام بدی. من اگر اینجا بزنم بای، اینجا رو الان قشنگ ببینید. الان خط من کجاست؟ من میخوام بزنم بای. دکمه بای رو بزنم. خطی که معامله واسه من انجام شد اینجاست، روی این قرمزه است. یعنی من بهش گفتم بیا روی 1.0677 معامله کن، این رفت روی 0.678 معامله کرد. یه ما و تفاوتی رو از من گرفت. همون لحظه معامله من گفتم آقا اینجا بخر، این اومد اینجا خرید. این ما و تفاوت بهش میگن اسپرد. ببین من دارم تو تایم فریم 1 دقیقه اومدم که قشنگ ببینید. اگه من اینو تو تایم فریم روزانه اصلا شما تفاوتش رو نمیبینید. اما تو تایم فریم 1 دقیقه‌ای که قشنگ به وضوح بتونید ببینیدش. اوکی. این اتفاق توی معاملات بای میفته، تو معاملات خرید، معاملات رو به بالا. من اگه یک معامله رو بالایی داشته باشم، این خط توسی که داریم راجبش صحبت میکنیم بهش میگیم خط بید، قیمت واقعیه. این خط قرمز رو بهش میگیم خط اسک، قیمتیه که معامله برای شما باز میشود. اون ما و تفاوته. توی معامله‌های بای میبینین کجا باز شد؟ اینجا روی این خط قرمز. حالا ببینید ببندم. این رو بس. این دوتا فلش هم پاک کنم. اینم پاک. حالا من میخوام اینجا یک معامله سل باز کنم. به چه معنی؟ به معنی این که من میخوام آقا دلار استرالیا بدهم و به ازاش دلار نیوزیلند تحویل بگیرم. میخوام سل بزنم. سل دقیقا همونجا باز کرد. یعنی نیومد اینجا باز کنه. اومد روی این قسمت باز کرد. خب اینجوری خیلی هم میان نتیجه میگیرن، میگن که خب چه کاریه، ما همیشه سعی میکنیم معامله سل انجام بدیم، معامله فروش انجام بدیم. این حد فاصله رو نمیگیره ازمون، اسپردر ازمون نمیگیره. اما باید یه چیزی در نظر بگیریم. این معامله‌ای که شما الان باز کردین بالاخره یه روزی میخوای ببندیش. که معامله‌ای که سله بس یعنی فروشه، وقتی میخواد بسته بشه چجوری باید بسته بشه؟ چجوری باید این معامله بسته بشه؟ با بای، با خریدن. برعکسش باید اتفاق بیفته دیگه. شما یورو AUD دادی NZD گرفتی الان که سل زدی، بعدش باید برعکسش اتفاق بیفته. NZD هایی که گرفتی رو باید پس بدی، به جاش AUD تحویل بگیری. یعنی برعکس این معامله رو باید انجام بدی. بای
اونجا ازت اسپرد تو میگیره. میخوای ببینید چه اتفاقی میفته؟ الان اینجا رو نگاه کنی، خیلی هم خوبه. من اینجا معامله سل رو زدم، الانم خط توسی من اومده پایینتر، اومده خیلی پایینتر. یعنی من در جهت معامله خودم حرکت کردم، ولی چرا تو ضررم؟ اینجا چرا تو ضرر داره به من نشون میده؟ من الان پایینترم. یعنی من گفتم قیمت قراره بیاد پایین، قیمتم اومده پایینتر، ولی من الان $10 تو ضررم. چرا؟ چون من اگر این رو ببندم، الان دکمه کلوز رو بزنم، این معامله بسته بشه، معامله رو روی این خط قرمز برای من میبنده، نه اینجا. به هیچ عنوان اینجا نمیبندتش. الان واسه همین من رو $5 ضررم، ببندمش. ببینید معامله قرمز رو اینجا واسه من سل زد، اینجا بست، بالاتر از قیمت واقعی بست. پس این اسپرد رو شما هر کاری بکنی باید توی این معامله پرداخت بکنی، هر جوری. یا موقع باز کردن معامله اینو ازت میگیره، یا موقع بستن معامله. حد فاصله این خط اسکوبیدو بهش گفتیم میگن اسپرد. هر چقدر اون بروکری که شما دارین باش کار میکنین این حد فاصله رو کمتر از شما بگیره بهتره. هر چقدر کمتر بهتر. خب حالا یه نکته اینجا وجود داره که باید بهتون بگم. بعضی از بروکرها نسبت به اون حسابی که شما توش باز میکنید هم از شما اسپرد رو میگیرن هم کامیشن رو میگیرن. مثلا اگر شما برین توی سایت، توی بروکر آلپاری و حساب ECM باز کنید، هم از شما کامیشن میگیره هم اسپرد میگیره. بازم اینجا خیلی ها میان میگن چه کاریه، ما همینو بدیم همونو بدیم. ولی اگه بری توی وینزور حساب باز کنی فقط ازت اسپرد میگیره، کامیشن نمیگیره. ولی اونی که ازت کامیشن نمیگیره اسپرد بالاتری داره. اونی که ازت کامیشن میگیره اسپرد پایینتری داره. چون وینزور مارکت میکره، واسه همین کامیشن نمیگیره ازت، چون تو رو وصل نمیکنه به کسی. حالا کدومشون بهتره؟ در مجموع شما هم میتونی یا اسپرد بزرگتر بدی کامیشن ندی، یا اسپرد کوچیکتر بدی کامیشن هم بدی. اندازه یه عدد میشه. حالا کدوم بهتره؟ بستگی داره شما داری سیستم معاملاتی که استفاده میکنی چیه. اگر سیستم معاملاتی که شما دارین استفاده میکنید برای گین های خیلی بزرگه، برای به دست آوردن پول های خیلی بزرگه، مثلا یه 5 روز توی یه معامله میمونی، 6 روز توی معامله میمونی، خب، و مثلا قرار فاصله خیلی زیادی رو سود به دست بیاری که بهش میگم پیپ، که بهش میرسیم بهتون میگم پیپ یعنی چی. مثلا میخوای 200 پیپ سود بگیری، برای به دست آوردن 200 پیپ یا 5 روز باید تو معامله بمونی. توی یه همچین شرایطی بهتره بری سراغ معاملاتی که بروکری که ازت کامیشن نمیگیره ولی سواب اسپرد بزرگی داره. چرا؟ این اسپرده در بدترین حالت ممکن میخواد باشه مثلا 2 پیپ 3 پیپ. میگم بهتون پیپ چیه ها، کامل بهتون توضیح میدم. یه مقیاس اندازه گیریه. شما توی 200 پیپ میخوای 2 پیپ اسپرد بدی، توی 200 پیپ میشه چقدر؟ 1%. توی 200 پیپ خیلی به چشت نمیاد. ولی اگر قرار باشه بیای سودی که میخوای بگیری توی 10 پیپ بگیری، بعد توی 10 پیپ 2 پیپش رو اسپرد پرداخت بکنی، اسپرد بدی، اون موقع واسه دیگه صرف نمیکنه. چون دیگه این 2% نیست، این میشه 20%. 20% از معاملت رو شما داری اسپرد میدی. خیلیه. اونجا 2% بود، اینجا 20%. پس بهتره بری سراغ معاملاتی که بروکرهایی که ازت کامیشن میگیره
ولی اسپرد خیلی کوچولویی داره. من خودم 2 تا بروکر استفاده میکنم. یکیشون اسپرد ازم میگیره، کامیشنم میگیره، ولی اسپرد کوچیکی داره. اگر میخوام معاملات کوتاه مدتی انجام بدم با این معامله میکنم. اگر میخوام برم سراغ معاملات خیلی بلند مدتی و مثلا میخوام یه 4 روز 5 روز توی معامله بمونم، میرم سراغ اونی که ازم کامیشن نمیگیره. فرق کامیشن و اسپرد میدونین چیه؟ کامیشن رو میره از حساب اصلی شما ور میداره، هیچ تأثیری تو معاملات شما نداره، از حساب اصلیتون ور میداره، تموم. خب اما اول بسم الله ور میداره. ولی اسپرد توی معاملات شما تأثیر داره. بهتون گفتم 2 پیپ اسپرد، هزینه معاملاتی که شما داری بابت 2 پیپ اسپرد پرداخت میکنی توی 200 پیپ معامله 1%، توی 10 پیپ معامله 20% حجم معاملاتی تو داری تو در واقع هزینه میکنی برای یک معامله. خیلی زیاده. پس این رو حتما در نظر بگیرید. هر چقدر اسپرد کمتر بهتر. ولی اگر رفتین سراغ معاملات خیلی بزرگ، خیلی زیاد، میتونید از بروکرهای استفاده بکنید که اسپردشون یه مقدار بیشتره ولی کامیشن ازت نمیگیره، صرف میکنه واسط این کار. اینم در مورد بروکرها. تمام شده که شما راجع به بروکرها لازم بود بدونید که بتونید برید توی یه بروکر حساب باز بکنید رو من بهتون گفتم. بروکرهایی هم که با ایران کار میکنند همشون پشتیبانی فارسی زبان دارن. روش‌های واریز و برداشتشون هم اول از همه راحت ترینشون ریالیه، یعنی شما به صورت ریالی میتونین پول بزنید. فقط کافیه به اون بروکر یک پیام بدین، چت آنلاین داره فارسی، ازشون بپرسین که من میخوام تو حساب شما، تو بروکر شما حساب باز کنم. یه مشخصاتتون، اسم و فامیل و ایمیلتون اینا رو میذارین، یه شماره تماس هم میذارین، میگین به من زنگ بزن. یکی به شما زنگ میزنه، فارسی باهات صحبت میکنه، میگه این کارو بکنی، این کارو بکنی، این کارو بکنی. اینجوری میتونی حساب باز بکنی و این حساب رو که میتونی باز بکنی هم بهت میگه چجوری واریز کن. هم میتونی ریالی واریز کنی، یه شماره حساب بهت میده، یه شماره کارت بهت میده، میگه این پولو بریز، فیششو واسه من بفرست، واریز میشه به حسابت. یه سایت های واسطی معرفی میکنن خیلیاشون، میتونی به اون حساب، به اون در واقع سایت واسط پول بزنی، اون برای شما این کارو انجام میده. خودشون تلفنی واسط راهنماییت میکنن. بگو من میخوام بهم زنگ بزنید، بهتون زنگ میزنن. تمام بروکرایی که با ایران کار میکنن، بروکرای خوب، مشاور فارسی زبان دارن و هیچ مشکلی شما از این بابت پیدا نمیکنید. میتونید با وب مانی همین کارو انجام بدید، با مسترکارت هم میتونید انجام بدید اگر دارید. واریز و برداشت ریالی هم داره، یعنی هم میتونید ریالی پول بریزید، هم میتونید ریالی پول دریافت بکنید. اصلا چیز سختی نیست. خودشون راهنماییتون میکنن. بهترین کسی هم که میتونه راهنماییتون بکنه خود مشاورای همون بروکرن، چون همه چیزشون به روزه و تو روز بهتون براتون اون کاری که لازمه رو انجام میدن. با تلفن خیلی هم راحت. چیزی که تا اینجا بهتون گفتم واسه انتخاب کردن بروکر بود. اینجا به بعد باید بریم یک سری از اصطلاحات مربوط به این بازار رو هم یاد بگیریم که بتونیم دیگه مدیریت سرمایه رو شروع بکنیم. خب یکی از اصطلاحاتی که توی بازار فارکس هست و باید همه بدونن، اصطلاحی به نام پیپ. یک واحد اندازه‌گیری برای تغییرات قیمت توی بازار فارکسه. ما یه پیپ داریم، یه دونه پوینت یا پیپت هم بهش میگن. یک واحد خیلی کوچک برای اندازه‌گیری تغییراته. بریم روی خود چارت بهتون نشون بدم. الان اینجا رو ببینید، اینجا الان مثلا پوند به یو اس دیه. من اگه دکمه وسط موسمو بزنم یه به علاوه اینجوری میاد، میتونم از اینجا از هر جایی که میخوام اینو بگیرم بکشم بیارم بالا یا پایین. الان نگاه کنید، یکی از عددهایی که نوشته شده، عدد اول سمت چپ که قیمته، یعنی من تا چه قیمتی اومدم بالا. الان من روی کدوم عدد وایسادم که 1.37997 که سمت راست هم میبینین که این ریته. یه دونه چیز دیگه که کشته شده نوشته 10 بارز، یعنی 10 تا عدد، 10 تا دونه. خب که 10 تا کندله، نشون دهنده 10 تا از این کندلاست.
یعنی من به اندازه 10 تا کندل اومدم سمت راست. من میتونم اینو بیارم همینجا نگه دارم، میزنه 0 بارز. یعنی چند تا کندل اومدم جلو. مثلا من میخوام از اینجا تا اینجا رو ببینم، زده 25 تا بارز. یعنی از این هر کدوم این کندلا رو میگن یک بار. یه عدد دیگه هم نوشته شده که نوشته شده 285 پوینتس. مثل ریال میمونه، این پوینتس مثل ریال میمونه. اگر میخواید تبدیلش کنیم به پیپ، یه رقمش رو، رقم سمت راست رو باید حذف کنیم. در واقع تا اینجا 28 پیپ این قیمت رشد کرده. از اینجا تا اینجا 25 پیپ رشد داشتیم، یا 277 مثلا پوینتس رشد کردیم. هر چیزی که اونجا نوشته شده، هر یه دونه بیا با این 7 پوینت 8 میشه 16. ببین اینقدر 10 پوینت میشه یک پیپ. از اونجایی که من مشخص کردم این دوتا مستطیل در واقع تعداد پیپ ها رو نشون میده، یک پیپ. حالا عدد سمت راست رو نگاه کنید چی نوشته شده. پایینی نوشته شده 1/37,856، بالایش نوشته شده 1/37,866. یعنی عدد سمت راست رو، آخرین عدد رو مثل ریال بذار کنار، بعدیش میشه پیپ. یعنی اینجا این 7 تا اینجا این عدد میشه پیپ. 7 این سمت راستی است دیگه، این پیپه. خب از اینجا تا اینجا چقدر فاصله داریم؟ 87 92 5 پیپ. یا من دقیقا همین عدد رو نگه دارم بیارم تا اینجا، دقیقا میبینید عدد 50 49 پوینت، حالا 50 پیپ دیگه. حالا من دقیقش رو بخوام چون خیلی دیگه ریزه. 50 پوینت یا 5 پیپ. از اینجا تا اینجا 5 پیپ فاصله داره. اگر همینو من بیام تو تایم فریم 1 ساعته، حالا اگه اینترنت یاری کنه البته. خب الان اینجا نگاه کنید، از همینجا تا اینجا تا این بالا نوشته شده 15 پیپ. بیام توی روزانه همینجوری ببینید عدد گنده‌تر میشه، اما عدد که ما حساب میکنیم پیپه. اینجا الان نوشته شده 156 پیپ. فاصله قیمتی ایناست. یک واحد اندازه‌گیریه. ما هر چیزی رو می‌خوایم اندازه‌گیری بکنیم یک واحد اندازه‌گیری لازم داریم دیگه. توی بازار فارکس اون پیپه. یه واحد اندازه‌گیری دیگه هم هستش که باید باهاش آشنا بشید. پیپ که بهتون گفتم واحد اندازه‌گیری اختلاف قیمت بود. یعنی این بالا پایین شدن قیمت روی چارت، چند پیپ رفته بالا چند پیپ اومده پایین. یک واحد اندازه‌گیری. حالا یه واحد اندازه‌گیری داریم به نام لات که در واقع واحد اندازه‌گیری حجم معامله است. ما هر معامله‌ای که می‌خوایم انجام بدیم باید به سیستم بفهمونیم چقدر معامله می‌خوام بکنم. من $1000 پول دارم مثلا. از این $1000 چقدرش رو می‌خوام معامله کنم؟ من تو هر معامله که $1000 نمیتونم وارد شم. اصلا $100,000 دارم. باید یه جوری به سیستم بفهمونم چقدر از این معامله رو من می‌خوام تو شرکت بکنم. اندازش چقدر باشه، چقدر برای من بخر یا چقدر برای من بفروش. اون واحد لاته. هر لات، هر یک لات 100,000 واحده. 100,000 واحد. حالا 100,000 واحد چی؟ واحد اندازه‌گیریش میگیم 100,000 تاست دیگه. 100,000 تا چی بخر یا 100,000 تا چی بفروش. ما توی هر معامله دو طرف جفت ارز داریم. یه دونه مثلا اینجا یه دونه USD داریم، یه دونه کد. یعنی اینجا رو ببینید. یه دونه USD داریم، یه دونه کد. من میخوام USD به کد رو بخرم. وارد معامله بای بشم. میزنم یک لات برای من معامله انجام بده. یک لات 100,000 تا دلار یا 100,000 تا کده. از کدوم بخر برای من؟ اینجا رو ببینید. من روی معامله USD به کدم. ولومو گذاشتم یک لات. میزنه چقدر؟ 100,000 تا. اینو میذارم نیم لات. میکنمش 0.5. زده 50,000 تا. نیم لات میشه نصف یک لات دیگه. 50,000 تا USD.
حالا اگه بیام اینجا مثلا بذارمش پوند، همون یک لاته. اینجا نوشته 100,000 تا پوند. یعنی چون واحد پولی که من اینجا دپوزیتمه گذاشتم دلار، وقتی میزنم یک لات برای من معامله کن، همه معاملات رو بر اساس دلار نمیسنجه ها. بستگی داره کدوم واحد پولی رو داری معامله میکنی. اگه صورت مسئله پوند باشه این 100,000 تا پونده، اگر ین ژاپن باشه 100,000 تا ین ژاپنه. هر کدوم از اینا باشه بستگی به همون مشخص میکنه که چقدر برات بخره. این میدونی یعنی چی؟ من اگر که بخوام یه معامله انجام بدم، مثلا یه دونه حساب کنم که ین ژاپن داشته باشیم، ین که مثلا NZD هم خوبه، کت AUD NZD. خب یه واحد پولی NZD اینجا. من الان اینجا یک لات معامله کنم، یک لات NZD برای من میخره. یعنی دلار من رو میره تبدیل میکنه به دلار نیوزیلند و به این اندازه برای من خرید انجام میده یا فروش. پس معامله‌ای که من زمانی که صورت معامله من NZD داره، من میرم یه همچین معامله انجام میدم، حجم معامله‌ام درسته یک لاته، ولی با اون زمانی که میرم معامله انجام میدم که حجم معامله‌ام دلاره کمتره، چون نیوزیلند دلارش ارزونتره، پول کمتری میگیره اون حجم از معامله من. حالا خیلی ها این وسط سوال واسهشون پیش میاد که آها داری راجع به یک لات حرف میزنی، بذار اصلا کمترین میزانش رو بزنیم ببینیم. 0.01 زده 1000 تا، اینجا زده 1000 تا، ببینید 1000 NZD. ولوم دیگه پایین تر از 1/100 نداریم، یعنی حجم رو کمتر از 1/100 دلار، 1/100 لات نمیتونیم بذاریم. اینجا 1/100 دیگه این کمش نوشته 1000 NZD. مثلا برم یه جایی که مثلا دلار معامله کنه، USD که چون به دلار داریم واسهتون قابل درک تر بشه. 0.01 زده 1000 دلار. یعنی من اگه اینجا بای بزنم وارد یک معامله 1000 دلاری میشه. 1000 دلار، حالا اگه بای بزنم 1000 دلار ین ژاپن میده و دلار امریکا برای من میخره به اندازه 1000 دلار. خب مشکل ما مثلا با 1000 دلار کل حسابمونه، یعنی یه معامله بکنیم کل پولمون رفت، یعنی اگه ضرر بشه کل پول رفته تمومه. اصلا یکی هست مثلا 500 دلار پول داره، چجوری میخواد یک معامله اینجوری بگیره؟ مثلا شدنیه اینجوری؟ یه چیزی این وسط وجود داره به نام لوریج یا اهرم. بروکرها به هر کس که میخواد معامله انجام بده توی این بازار اهرم میدن، لوریج میدن، مثل وام میمونه. یعنی اگر شما یه مقداری پول داری، بروکر به شما اجازه میده معاملاتی رو انجام بدی که خیلی گنده تر از پول خودته، تا 1000 برابر پول خودت رو اجازه میده معامله کنی، تا 1000 برابر اجازهش رو بهت میده. حالا چرا بروکری همچین کاری میکنه هستن؟ چرا همچین اجازه‌ای بهمون میده؟ چرا یه همچین وامی بهمون میده؟ آشان چه شبرونه؟ نه. یادتونه بهتون گفتم بروکر به ازای اون معامله‌ای که شما انجام میدید ازتون کمیسیون میگیره. اون کمیسیون رو بر اساس چی میگیره؟ بر اساس پولی که شما دارید یا حجم معامله‌ای که انجام میدید؟ جواب حجم معامله‌ای که انجام میدید. یعنی چی؟ یعنی اگر شما 1000 دلار دارید که نمیتونید با 1000 دلار یک معامله 100,000 دلاری یعنی یک لاتی انجام بدید. ولی اگر از اهرم یا لوریج 100 استفاده کرده باشید این اجازه رو بهتون میده. یعنی میذاره یک لات معامله کنی، 1000 دلار پول داری یه معامله 100,000 دلاری باز میکنی، بعد از این 100,000 دلار از شما کمیسیون میگیره. به همین راحتی. سوال اینجاست، تو 1000 دلار داری، 100,000 دلار هم بهت لوریج میده، یعنی 100 برابر. اگر بری توی ضرر چه اتفاقی میفته؟
کارگزاری ماکسیموم بهت اجازه میده همون $1000 رو ضرر کنی. تمام. اصلا اجازه بیشتر ضرر کردن رو بهت نمیده. یعنی توی سود باهات شریک میشه، توی ضرر باهات شریک نمیشود. واسه همینه که این اهرم رو بهت میده. استفاده کردن از اهرم مثل یک شمشیر دولبه است. اصلا اینجوری نیستش که شما به راحتی بتونی ازش استفاده کنی. بدون اهرم هم نمیتونی معامله بکنی. حداقل با سرمایه‌های پایین امکانش وجود نداره. پس باید یادت باشه همیشه چجوری اهرم استفاده میکنی. حالا این اهرم کجاست؟ بهتون نشون بدم روی حساب دمو چجوری باز کنی. این یه متا تریدره روی سایت حالا هر بروکری که می‌خوایم باش کار کنیم، مثلا واسه آلپاریه. حساب باز یعنی یک در واقع دانلود می‌کنی این پلتفرم متا تریدر رو، متا تریدر 5 دانلود می‌کنید. وقتی دانلود کردید هیچ کدوم از این چیزا نیست، این پایینی‌ها نیست در واقع هیچ کدومش. میان روی فایل، اینجا نوشته open an account، اینو میزنید. روی آلپاری اینترنشنال بذارین چون این یه خورده گیر داره. ثبت میکنین. اولین گزینه نوشته open a demo account to trade virtual money without risk. یعنی شما میتونید توی این حساب با پول مجازی معامله کنید بدون اینکه ریسکی رو متقبل بشید. next. مشخصاتشون اینا رو مینویسه واسهتون. اینجا بذاریش اینو USD اگر میخواین دلار استفاده بکنید و هر پولی که میخواین واقعا بعداً در آینده ازش استفاده بکنید رو اینجا بنویسید. اگر واقعا میخواین با $1000 معامله بکنید اینجا بنویسید $1000. اگر میخواین با $10,000 معامله بکنید اینجا بنویسید $10,000. چون بعداً عادت میکنین به عددهای بزرگ توی معاملات دموتون، بعد که میرید تو معامله واقعی میخواین معامله بکنید عدد اصلا به چشت نمیاد. الکی شروع میکنی حجم‌های بالا گرفتن. حالا من برای اینکه راحت‌تر ببینم من میذارم اینو $10,000. اینجا نوشته لورج. خب ببینید تا 1/1000 هم بهم میده. معقولش 1/100. سرمایه‌تون که رفت بالاتر اینو میتونید تا عددهای پایین‌تر هم بیارید، ولی الان واسه سرمایه‌های مثلا $1000 تا مثلا $3-4,000 1/100 خوبه. اینو موافقت میکنید. next. حساب براتون باز میشه. خب همینطور که میبینی الان من یه دونه حساب $10,000 اینجا دارم. در حالت نرمال $10,000 میتونه واسه من 1/10 لات معامله انجام بده، چون من $10,000 دارم. هر لات $100,000 بود. اما من الان اینو میذارم 1 و بای میذارم. $100,000 واسه من معامله انجام داد. $100,000 معامله. خیلی راحت. یعنی 10 برابر سرمایه که فعلا دارم تا 100 برابرش هم میتونستم معامله انجام بدم. و این اجازه ایه که بهم داده میشه. به این اعتبار میگن leverage. حالا ما یک تو بازار داریم به نام پیپ ولیو، ارزش هر پیپ. یعنی چی؟ احتمالاً این سوال واسهتون پیش اومده. روی هر جفت ارزی، روی هر بازاری که اینجا هست، مثلا ین ژاپن مثلا به دلار استرالیا، نمیدونم پوند به NZD، هر کدوم از این واحدهای پولی گفتیم یه واحد کوچیک داریم به نام پیپ. اگر قیمت یه پیپ بره بالا یا یه پیپ بیاد پایین، ما چقدر سود یا ضرر میکنیم؟ این میزان ضررمون چقدره؟ به این میزان میگم پیپ ولیو، ارزش پیپ. ولی چون بهتونم گفتم وقتی داری معامله انجام میدی، مثلا روی یه معامله به اندازه 100,000 تا پوند معامله میکنی، روی معامله دیگه به اندازه 100,000 تا ین ژاپن معامله میکنی، حجم معاملات شما که یکی نیستش که. پس هر پیپ ارزش سوداوری که برای شما داره به دلار متفاوته و این تفاوت رو شما باید بدونی، چون تو بعضی از فرمول هامون استفاده میکنیم ازش و خیلی هم مهمه. خب بریم ببینیم که این پیپ ولیو چیه و چجوری میتونیم محاسبش کنیم. محاسبش خیلی سخته. من یه سایت الان بهتون معرفی میکنم که خودش براتون پیپ ولیوی هر ارزی رو همون لحظه سریع محاسبه میکنه و بهتون میگه. خب برای اینکه وارد این سایت بشین البته حتما وی پی تون روشن باشه چون فیلتره. اونا مشکلی با ما ندارن. فیلتر. سایت FX Pro
توی تریدینگ تولزش بخش کلکولیتورز آل این وان. خب یه همچین صفحه واسهتون میاره اینجا. هر جفت ارزی رو که بخواین انتخاب بکنی اینجا هست. هر جفت ارزی. خب من مثلا پوند به کد کانادا رو انتخاب کنم، دلار کانادا رو انتخاب کنم. اینجا این عدد رو از 10,000 بکنیدش 100,000. همیشه اینجا بکنید 100,000. پولی که شما تو حسابت دارید چیه؟ بالانسی که من دارم، اون پولی که من تو حسابم دارم USD دلاره. میتونه یورو باشه، پوند باشه، CHF باشه، هر چیزی دیگه میتونه باشه. مال من دلاره، یعنی بر اساس دلار به من بگو چقدر سود داره. 100,000 دلارم که به ازای هر لاتی که ما داریم حساب میکنیم 100,000 دلار دیگه. و بعد اینو میزنیم. هر یک پیپی که پوند به کد بالا یا پایین بیاد 7.99,616 دلار برای من سود داره یا ضرر داره. این پیپ ولیوه. خب حالا اسم بهتون نشون بدم. الان مثلا میرم AUD به کد دوباره همون عدده. ببینید اینجا رو نکن، دوباره همون عدده. هر ارزی که انتخاب بکنی که مخرجش کد باشه عددش همینه. در حال حاضر نسبت به قیمت الانی عدد تغییر میکنه. خب خیلی عددش تغییرش سریع نیست ولی به هر حال تغییر میکنه. هر جفت ارزی که بخوای انتخاب کنی همینه. اگر شما یک بار مثلا AUD به کد زدی بعد خواستی معامله پوند به کد هم همین الان انجام بدی بازم همینه پیپ ولیو. به خاطر اینکه جفتشون مخرجشون کده. دلار کاناداست. ثابت این عدد واسه همه کاناداها. بریم مثلا یه چیز دیگه مثلا AUD CHF 10.80. یعنی اگر این معامله رو یه پیپ بره توی سود، شما یک لات معامله کرده باشی، چون اینجا نوشتی حجمش رو دیگه. حجمش یک لاته. یک لات معامله کرده باشی، یه پیپ بره توی سود 10.80 سنت شما سود به دست آوردی. این معنی پیپ ولیوه که از این به بعد زیاد ازش استفاده میکنیم، از این پیپ ولیو. خب بریم سراغ یک سری چیزهای دیگه که اینجا داریمش. اینجا بذارید من ببندم. اینجا رو ببندم. خیلی خوب. من اینم یه دونه حساب دیگه باز میکنم که این دقیقاً باشه 10,000 دلار چون کار داریم و خب عددش روند باشه که حساب کتابش واسمون راحت تر باشه. خب الان ما یه حساب 10,000 دلاری که باز بکنیم، این پایین اینجا رو می‌بینی یک سری اعداد واسه ما نوشته شده. میخوام ببینیم اینا چیه. اولیش که اینجا نوشته شده نوشته بالانس میزان پول قطعیه که ما داریم. من یه حساب 10,000 دلاری باز کردم، پس 10,000 دلار توی حسابم دارم. بعدیش نوشته شده اکویتی یعنی چی؟ یعنی میزان سود یا ضرر بالقوه، میزان دارایی بالقوه‌ای که دارم. به چه معنیه؟ من الان اگه یک معامله رو باز بکنم، اینو چیز کنم، ببندم اینا رو. من اگه الان اینجا یک معامله رو باز بکنم، یا میره توی ضرر یا میاد توی سود. یک کنه من این دوتاست دیگه. وقتی که من معامله رو انجام میدم، اکویتی من شروع میکنه تغییر کردن. اگر به سمت سود بره اکویتی من زیاد میشه، اگر به سمت ضرر بره اکویتی من کم میشه، ولی بالانس من هیچ تغییری نمیکنه تا زمانی که من معامله رو ببندم. اون موقع است که اکویتی و بالانس یکی میشه عددش. الان اینجا برای اینکه مثلا حالا بیشتر ببینیدش من اینو میزنم 10 که عدد همچین درشتری باشه، راحت تر ببینیدش. من میزنم بای 10 لات من الان وارد معامله شدم. الان اینجا رو ببینید. خب حالا جوری هم که باید شاید تکون نمیخوره. ببینید این اکویتی داره تکون میخوره. خیلی کمه چون
ولی این بازار الان حجم بالایی نداره، ولی به هر حال این داره تکون میخوره. این ثابته، بالانس ثابته، تکون نمیخوره. الان اگه نگاه بکنیم میبینید $10,000 کمتر شده. این اون کمیسیونیه که همون اول بسم الله از شما میگیره. کمیسیون گفتیم کامیشن از بالانس کم میشه، همین اول بسم الله کم میشه، بعد دیگه تکون نمیخوره، هیچ تغییری توش نیست. الان اینجا من 10,012.21 به اندازه سودی که اینجا دارم میاد روی این اضافه میشه، زیاد یا کم میشه. الان اینجا $27 سود داره، اینجا به من میده $12 که رفت اصلا تو ضرر. خب بهشون میده $12. چرا این اتفاق میفته؟ چون کامیشنش رو ازش کم کرده. این سودی که اینجا نوشته شده تو دلش کمیسیون هم هست که توی حساب ریل که میخواین معامله رو انجام بدید اصلا واسهتون میزنه چقدر همون لحظه کامیشن کم شده. حالا رفته تو ضرر. ببینید این اصلا تکون نمیخوره. این معامله رو که من ببندم اکویتی و بالانس من دقیقاً یک عدد رو بهم نشون میده. دقیقاً یک عدد. به محض بسته شدن. پس الان این دوتا رو معنیشو میدونیم چی. اینجا حالا چیه؟ نوشته فری مارجین. فری مارجین یعنی میزان دارایی که در حال حاضر به شما اجازه میده شما باهاش معامله انجام بدید. بغل دست فری مارجین یه چیزی داریم به نام مارجین، یعنی میزان پول بلوکه شده شما. یه بار دیگه من یه معامله باز کنم، دوباره 10 لات بای. الان میذاره دیگه not enough money، چون رفتم تو ضرر دیگه $10,000 رو ندارم دیگه. میذارم اینو میکنم 5 بای. یه معامله 5 لاتی برای من باز کرد. همون موقعی که باز کرد عددهای دیگه رو نها کنید. الان اینجا نوشته مارجین، اینجا نوشته فری مارجین، اینجا نوشته مارجین لول، یعنی عددهای دیگه هم اومده، یه مارجین و یه مارجین لول هم اینجا اضافه شده. اینجا مارجین چیه؟ میزان پول بلوکه شده شما. من 5 لات معامله انجام دادم، $5,000 از پول من رو بلوکه کرد. $5,000 پول من رو بلوکه کرد. چرا؟ چون اگر که بره توی ضرر باید از این پول داشته باشه، بکاپ داشته باشه که بتونه همون لحظه پول من رو، اون ضرر من رو ببنده و خودش دیگه تو ضرر نره. این میشه پول بلوکه شده. من اگه $10,000 پول دارم 5 لات معامله کردم، دوباره نمیتونم برم یه معامله 10 لاتی هم انجام بدم که. الان چقدر میتونم معامله انجام بدم؟ به اندازه فری مارجینم. فری مارجین یعنی میزان پول آزادی که شما در حال حاضر میتونید باهاش معامله انجام بدید. به این میگن فری مارجین. حالا اینایی که بهتون گفتم یک سری محاسبهش فرمول داره. شما لازم نیست این فرمولا رو حساب کنید. خود سیستم براتون حساب میکنه. من میخوام بهتون بگم که درست و اصولی یاد بگیرید که آخر سر به یک کلمه‌ای به نام کال مارجین برسیم که شما بفهمید معنی کال مارجین شدن یعنی چی. خب بریم اینجا رو ببینیم. مارجین یعنی میزان پول بلوکه شده شما چقدره. این فرمولشه. R یعنی ریت، راجبش صحبت کردیم، یه کلمه داریم به نام ریت معاملاتی. اون عدد سمت راست چارت R رو اینجا می نویسیم. ضرب داره لات، چقدر معامله کردی، چند لات معامله کردی. اگر یه لات معامله کرده باشی با اینکه 5 لات معامله کرده باشی، میزان پولی که واسه تو بلوکه میکنه فرق میکنه مسلما. پس توی فرمول لات رو داریم. ضرب داره پیپ ولیو، ارزش هر معامله شما، هر پیپ شما چقدره. اگر توی یه معامله رفته باشی که یه سرش پوند باشه و پوند گرونتره، خب میزان پول بیشتری از دارایی تو رو باید بلوکه کنه برای اون معامله. ضرب در 10,000 که این عدد ثابته تقسیم بر لوریج. این میشه میزان پول بلوکه شده شما. میزان پول بلوکه شدت اینقدره. بریم یه بار با هم دیگه توی لایو بازار اینو چک بکنیم ببینیم درسته یا نیست.
خب برای اینکه ما عدد مددمون هم بخوره درست در بیاد، دوباره من یه دونه حساب دمو جدید باز میکنم که دقیقا عددش 10,000 باشه، روند باشه، خیلی دیگه 10,000 دلار. لورجمون هم میذارم 100. نکست. اوکی. خیلی خوب. بریم اول سراغ یک جفت ارزی که خیلی عددش راحت تر حساب کردنه، چون عدد پایش دلاره، مثلا یورو به یو اس دی. یکی از چیزهایی که ما لازم داشتیم پیپ ولیو بود دیگه. پیپ ولیو یورو به یو اس دی رو اینجا می‌خوایم حساب بکنیم که یه بار ببینیدش. من میدونم البته، ولی یورو یو اس دی اینا حساب 10 یورو به هر موقع ارز پایه یو اس دی بود دیگه لازم نیست پیپ ولیو رو حساب بکنین، همیشه ثابت 10، هیچ وقت تغییر نمیکنه 10. خب حالا میخوایم بریم یک معامله ای انجام بدیم. اینجا میخوایم ببینیم مارجینمون با اون چیزی که اتفاق میفته واقعیت داره یا نداره. یک معامله یک لاتی انجام میدیم روی یورو به یو اس دی. تایم کوتاه میام که ببینیدش. خب من الان اینجا یه دونه معامله یک لاتی باز میکنم. تمام. مارجین من چقدره؟ الان یورو به یو اس دی 1179 دلار از پول من رو بلوکه کرده. یه بار با هم دیگه حسابش بکنیم. ریت معامله چقدر بوده؟ 1/، این پایین نوشته ریت معامله دقیقی که انجام دادم اینجاست، نوشته توی پرایس 1/17,985. 17,985 ضرب داره. توی فرمولمون دیگه چی داشتیم؟ لات. چند لات معامله کردم؟ یه لات دیگه. حالا ضرب در یک دیگه نمیخواد دیگه، حالا رو میتونیم هم بزنیم ضرب در یک که اینجا بنویسیم. خب ضرب در چی؟ پیپ ولیو. پیپ ولیو ما چقدر بود؟ 10. چون یورو به یو اس دی دیگه. ضرب در چه عددی؟ 10,000 مساویه این عدد تقسیم بر لورج. لورج ما چقدر بود؟ 100. 1179 ممیز 85. 1179 ممیز 85. دقیق. خب این فرمول برای همه جفت ارزها درسته، به غیر از اونایی که ارز پایه ین ژاپنه. ین ژاپن به جای اون 10,000 باید بزنین 100. به جای اون 10,000 عدد ثابته باید بزنین 100. چرا؟ ین ژاپن رو نگاه کنید، عدداش اصلا با بقیه عددا فرق میکنه. اینا همشون عددهای 4 رقم 5 رقم اعشار دارن و عدد قبل از اعشار یه دونه است. ین ژاپن اصلا یه چیز دیگه است واسه خودش. 3 رقم قبل اعشار داره، 3 رقم بعد اعشار. اعدادش فرق میکنه، چون ین ژاپن واحدیه که مثلا نگاه کنید که 110 ین میشه $1. مثلا یورو نیست به نسبت به یو اس دی که مثلا 1/3 1/4 باشه. اگر این فرمول داشتین استفاده میکنین و ین ژاپن بود، برای ین ژاپن با جای 10,000 باید بذارید 100. همین، هیچ فرق دیگه ای نمیکنه. این فرمول اول محاسبه مارجین. حالا ما یه چیز داشتیم به نام اکویتی که کدوم بود؟ اکویتی اینجا، این اکویتی ماست. گفتیم سود بالقوه ماست، یعنی سودی که احتمال داره ما بگیریم یا ضرر. اکویتی چیه؟ کدوم دوتا عدد با هم دیگه میشن اکویتی؟ فری مارجین به اضافه مارجین. الان فری مارجین من نگاه کنید، انقدر پول آزاد دارم به اضافه مارجین
اینقدره که این فری مارجین من تغییر میکنه دیگه. این فری مارجین چون این تغییر میکنه، این اکوئیتی منم تغییر میکنه. پس این جمع این دوتاست. الان جمعش بزنید دقیقه میشه به همین عدد میرسیم. به همین عدد میرسیم. اینم از این دوتا که به این عدد رو میخوایم ببینیم فرمولش چیه. مارجین هم که فهمیدیم چیه، میمونه یک چیز دیگه. اینجا یه چیز داریم به نام مارجین لول. لول مارجین شما. این یعنی چی؟ هر بروکری برای خودش یک سوپاپ اطمینان داره. یعنی میگه من تا یه جایی میذارم شما برین توی ضرر. اگر بیشتر از یه حدی بخوای برین توی ضرر، من جلوی معاملاتت رو میبندم. شاید هنوز به صفر نرسیده باشی ها، ولی من جلوی معاملات شما رو میبندم. جلوی کدوم معاملاتت رو؟ هر معامله بازی که داشته باشی. اصطلاحاً کال مارجینت میکنه. مارجینت رو صدا میکنه. راهی که داری قبل از این که به اون درجه برسی، یا باید همه معاملاتت رو ببندی، یا پول اضافه کنی به در واقع معاملاتت. که خیلی از بروکرها اجازه نمیدن وقتی که شما معامله بازداری واسهشون پول حواله بزنی. میگن معاملاتت رو ببند، بعد میتونی پول تراکنش داشته باشی، ولی تو قبلش نمیتونی تراکنش داشته باشی. بعضی هم اجازه میدن. این واسه همه بروکرها نیست. اما این مارجین لول یه چیزیه که بروکر به شما میگه اولش. مثلا برمیگرده میگه که اگر مارجین لول شما به 10 برسه، 10% برسه، من شما رو کال مارجین میکنم. یعنی همه معاملات شما رو میبندم. شما باید همه معاملاتت بسته شده از این بازار خداحافظی بکنی. اون موقع چیزی نیست که پول شما صفر شده باشه. یه تتمه حسابی واسهتون میذاره. نمیذاره تا صفر مطلق برسید. چرا این کارو میکنه؟ چون احتمال داره توی اون لحظه‌ای که شما دقیقاً دارین میشین صفر، یه خبر خیلی عجیب و غریبی توی بازار بیاد یا یه اتفاق عجیب و غریبی توی بازار بیفته که معامله از اون سطح بره فراتر و بروکر نتونه ببنده برای شما. یادتونه بهتون گفتم گپ رو گارانتی نمیکنه. اگر گپ رو گارانتی نمیکنه آزار نداره که، واقعا نمیتونه گارانتی کنه که نمیکنه. واسه خودش هم بعضی وقتا نمیتونه این کارو بکنه. پس قبل از اینکه به اونجا برسه میبنده و شما کال مارجین میشید. این معنی کال مارجین شدنه. یعنی درصد مارجین لول شما انقدر بیاد پایین که شما تمام معاملاتتون رو بخواد ببنده. چه اونایی که تو ضرری، چه اونایی که تو سودی ها. یعنی احتمال داره اینجا 10 تا معامله باز با هم دیگه داشته باشی. اینجوری نیست که فقط ضررده ها رو ببنده، سودده ها رو باز بذاره. نه، همه رو میبنده. همه رو میبنده. به همین راحتی. چون مارجین لول شما اومده پایین. حالا مارجین لول فرمولش چیه؟ مارجین لول فرمولش اکویتی، یعنی اون سود بالقوه که داره بالا پایین میشه، تقسیم بر مارجین، یعنی پول قفل شدهش، ضرب در 100. این میشه مارجین لول شما. بیاین یه تمرینی با هم دیگه بکنیم. بیاین برای مثال همین الان حساب بکنیم. همین معامله رو، همین معامله که الان توش هستم حساب کنیم. ببینیم اگر که من فرضاً مارجین لولم برای کال مارجین شدن باشه 10%. اینو بروکر اعلام میکنه دیگه. بروکر میگه آقا اگه این 10% بشه من تو رو کال مارجین میکنم. میخوام ببینم وقتی که به 10% برسم چقدر پول ته حساب من مونده. میشد اکویتی، یعنی اول بخوام سمت راست رو حساب بکنم میشد اکویتی که میشد 10,047. حالا دیگه خوردهاشو نمیزنم دیگه. تقسیم بر 1,179. این عدد ضرب در 100 ضرب در 10%. 852 دلار وقتی ته حساب من بمونه، ببخشید اینجاست، اینه 85 ممیز 21. 85 دلار ته حساب من بمونه، حساب منو میبنده. حالا اینه دیگه عددش. حالا خیلی
خورده‌اشو کاری نداری. $85 ته حساب من بمونه، حساب من رو کال مارجین میکنه اگه اون 10% باشه. این معنی کال مارجینه که هر کسی توی بازار داره کار میکنه معنی این رو باید بدونه. البته که اگر مدیریت سرمایه رو درست رعایت کنی بهت قول میدم هیچ وقت این عدد رو نمیبینی، هیچ وقت نمیبینیش. پس خواهشاً رعایت بکنش. یعنی گفتم بهتون بگم که بدونید یه چیزی به عنوان کال مارجین شدن توی بازار هست که متاسفانه خیلی ها میبیننش. اصلا شما احتمالاً واسه همین سر این کلاسین که این عدد رو هیچ وقت نبینید، اون مارجین لول رو هیچ وقت نبینید که رسیده به 10%. خیلی خب، بریم سراغ یک سری دیگه از چیزهایی که راجع به بازارها باید بدونید و بعدش دیگه این جلسه رو تمومش بکنیم. اول از همه ما یه چیزایی داریم به نام زوج ارز که راجبش با هم دیگه صحبت کردیم. هر کدوم از اینا مثل یورو، یو اس دی، ای یو دی، یو اس دی، پوند، یو اس دی، نه هر کدوم بهشون میگن زوج ارز. خب زوج ارزهای اصلی ایناست، همینایی که کشیدم اینجا نوشتم، اینا زوج ارزهای اصلی هن. یه سری در واقع زوج ارزهای کراس یا فرعی هم داریم که شما میتونید ازش استفاده کنید، ولی یک سری از زوج ارزها هست که شما هیچ وقت نباید ازشون استفاده بکنید. زوج ارزهایی که یک طرفشون مثلا پزو مکزیکه، زار افریقای جنوبیه، روبل روسیه است، واحد پولی دانمارک، نروژ، سنگاپور، چینه، یه طرفشون یک کدوم از این واحدهای پولیه که اصلا واحد پولی در به داغون لیر ترکیه است. اگر یک زوج ارزی دیدید که یک کدوم از اینا توش بود اصلا سمتش نرید. چرا دارم اینو میگم؟ میزان اسپرد معاملاتی روی این زوج ارزها به شدت بالاست، به شدت بالاست. یوها مثلا در حد 14-15 پیپ ها، اسپرد در حالت نرمال 1 پیپ 2 پیپه، یوها اینجا 14 پیپه. یعنی شما فقط به در کسی میخوره که میخواد یه معامله انجام بده که مثلا 500 پیپ میخواد سود بگیره، که برای گرفتن 500 پیپ شما باید سرمایه های بزرگی هم داشته باشی. اصلا با سرمایه مثلا $1000 $2000 نمیتونی یه همچین معامله انجام بدی. بعد اصلا زوج ارزهایی هستن که تحلیل روشون سخته، داده های اطلاعاتی روشون سخته. نرین سمتش آقا، نرین سمتش. زوج ارزهایی رو باید برین سمتش که هر دو طرفشون یکی از این جفت ارزهاییه که میگم: دلار، یورو، پوند، ین ژاپن، دلار استرالیا، دلار نیوزیلند. باید دو طرفشون یک کدوم اینا باشه. اینا رو نسبت به همدیگه معامله انجام بدید. اینا خوبه، بقیه‌شون رو بیخیال بشید. خب یه چیزی داریم به نام شخصیت جفت ارزها. شخصیت جفت ارزها، هر جفت ارزی یک خاصیتی داره، یه جور خاصیه. مثلا NZD دلار نیوزیلند اصطلاحاً میگن خیلی وحشیه، خیلی فعالیت و فراریت بالایی داره، خیلی زیاد. CHF معمولا خیلی خنثاست، ین ژاپن معمولا خیلی خنثاست، خیلی خودشون تلرانس نداره. هر چقدر که اقتصاد یک کشوری قوی تر باشه ارزش پولیش ثابت تره، بقیه واحدهای پولی نسبت به اون تغییر میکنن، خودش خیلی تکونی نمیخوره. اما مثلا واقعا انتظار داریم مثلا فرانک سوئیس خیلی بالا بره یا بیاد پایین کشوری با اون مشخصات؟ نمیشه. یکی چیزهای دیگه ای که راجع به شخصیت جفت ارزها باید بدونید اینه که این جفت ارزها شبخیزن یا صبحخیز. شبها روشون فعالیت بیشتر میشه یا روزها بیشتر فعالیت میشه. اونایی که مال استرالیا، نیوزیلند و ژاپنن برای به وقت ما شبکارن، چون بانک هاشون شبها، به وقت ما شبه ولی واسه اونا روزه. اونجوری حساب کتاب میکنن. در واقع زمانی که ساعت 3 صبح ماست ژاپن داره کار میکنه، پس احتمالاً نوساناتش بیشتره. و خیلی چیزای دیگه هستش که بهش میگیم شخصیت جفت ارزها که به مرور زمان راجبش میدونید. فقط یادتون باشش جفت ارزها شخصیت دارن، باید بدونیدش. یه چیز دیگه که داریم اینه که جفت ارزها با همدیگه رابطه دارن، یعنی بعضیاشون نسبت به اون یکی واکنش نشون میدن، یک کدومشون بره بالا اون یکی میاد پایین.
خب اونا چی هست؟ معروفاشو دارم بهتون میگم که بدونید. مثلا دلار امریکا و نفت. اگر که نفت قیمتش بره بالا توی کوتاه مدت 2-3 روزه 4-5 روزه قیمت دلار ارزشش میاد پایین. چرا؟ چون امریکا جزو وارد کننده بسیار بزرگ نفت توی دنیاست. پس قیمتش میاد پایین. تولید محصولات نفتی براش گرون میشه. خرید ماده اولیه براش گرون میشه. پس قیمت میاد پایین. ولی تو کوتاه مدت، تو بلند مدت نفت بره بالا، دلار هم میره بالا. چرا؟ چون اون امریکایی که داریم راجع بهش صحبت میکنیم که بزرگترین وارد کننده نفته، بزرگترین صادر کننده محصولات پتروشیمی و نفتی هم هست. یعنی اون نفتو که گرون میخره، بعد از یه مدت روش پروسه انجام میده و گرونتر هم میفروشتش. پس ارزش دارایی‌های دلار میره بالا. این اولیه. دو تا دیگه از ارزهایی که باید حتما بدونید، راجبش بدونید که رابطهشون با هم دیگه چجوریه و خیلی هم حداقل ایرانی‌ها روش زیاد کار میکنن، طلاه نسبت به دلار. اصلا من اون چارتش رو بهتون نشون بدم. این چارت طلا هستش نسبت به دلار. اصلا چارت نسبت به دلاره. یعنی چی؟ یعنی الان من 1803 دلار بدم 1 اونس بهم طلا میدن. اگر ارزش دلار بیاد پایین، من مجبور میشم تعداد بیشتری دلار بدم تا همون 1 اونس طلا رو بهم بدن دیگه. پس قیمت طلا میره بالا. یعنی در واقع طلا و دلار با هم رابطه معکوس دارن. چون طلا در واقع ارزشش ثابته، دلار ارزشش تغییر میکنه. در حالت نرمال دارم میگم ها. خود طلا هم میتونه ارزشش جابجا بشود، اما همیشه برخلاف دلار امریکاست. اگر که قیمت دلار بره بالا، یعنی ارزش دلار زیاد بشه، نتیجه‌ای که میگیریم باید دلار کمتری بدیم تا همون 1 مقدار اونس طلا رو بهمون بدن. پس همیشه این دو تا چارت معکوس هم دیگه است. اگر یه زمانی یه تحلیلی دیدید که توی اون تحلیل نوشته شده بود که شاخص دلار قراره بیاد پایین، ارزشش بیاد پایین، بدونید که قیمت طلا قراره بره بالا و همینطور برعکسش. پس این دو تا همیشه خلاف هم دیگه. طلا نسبت به فرانک سوئیس و دلار استرالیا رابطه مستقیم داره. یعنی طلا گرون بشه، دلار استرالیا میره بالا، فرانک سوئیس هم میره بالا. چرا؟ فرانک سوئیس به خاطر اینکه مقدار خیلی زیادی طلا همیشه توی حسابهاش هست و توی بانکاش هست. پس طلا که بره بالا، ارزش فرانک سوئیس هم میره بالا. دلار استرالیا هم اینجوریه، با این فرق که دلار استرالیا در واقع خود کشور استرالیا اینجوری نیستش که طلا رو دپو کنه. یکی از بزرگترین تولید کنندگان مصنوعات طلاه. یعنی طلا صادر میکنه، میسازه، زیورآلات و اینا زیاد میسازن توی استرالیا با طلا، پس صادر میکنه. پس هر موقع طلا قیمتش بره بالا، دلار استرالیا هم قیمتش باهاش میره بالا. این رو هم باید در نظر بگیرید. دو تا همیشه با هم رابطه‌های مستقیم داره. یه شرایطی توی بازارها هست همیشه که باید اینا رو هم بدونید. زمانی که جنگ اتفاق بیفته در صورت به حالت گسترده، یعنی مثلا یه چیزی مثلا جنگ‌های جهانی یا جنگایی که توی اروپا اتفاق بیفته، جنگایی که وسعت دارن، همیشه توی اون شرایط فرانک سوئیس به شدت ارزشمند میشه. چون از سالها قبل هر موقع که جنگ میشده، سوئیس کشور بی‌طرف بوده و پولها میره توی فرانک، میاد توی سوئیس ذخیره میشه، پس ارزشمند میشه. ین ژاپن هم اینجوریه، چون ژاپن هم وارد هیچ جنگی دیگه نمیشه، پس ارزشمند میشه. اون کشور از جنگ مصون میمونه، پولها از بقیه بازارها در میان میرن توی ژاپن، پس قیمتش میره بالا. اگر که توی خاورمیانه جنگی اتفاق بیفته، به خاطر اینکه عرضه نفت توی دنیا کم میشه، احتمالاً نفت قیمتش میره بالا. چند وقت پیشم توی عربستان یکی از پالایشگاه‌های بزرگش رو یمنی‌ها زدن و قیمت نفت رو به شدت بردن بالا. چون
عرضه میاد پایین ولی تقاضا همون مقدار سر جاش میمونه. نفت و قیمتش رو میبره بالا. نفت قیمتش بره بالا، گفتیم دلار قیمتش میاد پایین. دلار قیمتش بیاد پایین، گفتیم طلا قیمتش میره بالا. همیشه اینا رو نسبت به همدیگه بسنجید. اگر که یه زمانی یه خبری توی بازار بود، بدونید که اون خبر چجوری میتونه روی بازار شما تأثیر بذاره. توی دوره در واقع سیستم های معاملاتی فارکس راجع به اینا بیشتر حالا صحبت میشه، مثلا توی بخش بنیادینش بیشتر صحبت میشه. ولی چون این جلسه اول هستش و اگر شما فقط دارین دوره مدیریت سرمایه رو میبینید، گفتم اینا رو من بهتون بگم که اینا رو در جریانش باشین. اگر دارین توی دوره فارکس میبینید این جلسه رو، که اصلا راجع به این بحث مفصل داریم و خیلی راجبش بهتون توضیح میدم. چیزایی که بهتون گفتم این جلسه یه مقدار زیاد شد میدونم، ولی میخواستم مبانی اولیه فارکس رو کامل بهتون بگم که کامل براتون جا بیفته، در جریان باشید، بدونید اصلا این بازار چیه، چجوری کار میکنه، اصطلاحاتش رو بدونید، شرایطش رو بدونید، که از جلسات بعدی بریم سراغ مطالب اصلیمون. توی دوره مدیریت سرمایه میریم سراغ مدیریت سرمایه و توی دوره فارکس میریم سراغ سیستم های معاملاتی و اصلا اینکه تحلیل چجوریه، چجوری باید کار بکنیم، این چارتا چیه، این شکل و شمایل و اینا چیه و همه اینا رو راجبش بهتون توضیح میدم. امیدوارم که این جلسه براتون مفید بوده باشه و تونسته باشین ازش استفاده بکنید. اگر یه جایش به نظرتون گنگ بود، یه بار دیگه این ویدیو رو ببینید و میتونید روی چارت هم خودتون یه ذره کار بکنید که واسهتون بیشتر جا بیفته. اگر هم سوالی داشته باشین که میتونید حتما از منتورتون بپرسین، راهنماییتون میکنه که دیگه جای گنگی براتون باقی نمونه. شب و روز همتون هر جای دنیا که هستین خوش، سود همتون هم با لبخند.